خوشخبری یوحنا باب 1. در ابتدا کلام بود و کلام با خدا بود و کلام خدا بود. وی در اول با خدا بود و همه چیز به واسطه کلام آفریده شد و به او یگان چیزی آفریده شده پیدا نشد. در کلام حیات بود و این حیات برای آدمان نور بود. نور در تاریکی می درخشد و تاریکی آن را فرا گرفتن نمی توانست. مرد با نام یحیی از طرف خدا فرستاده شده بود که درباره نور شهادت دهد و همه به واسطه یحیی ایمان آورند. یحیی خود نور نبود، ولی برای آن آمد که درباره نور شهادت دهد. آن نوری حقیقی که به همه آدمان روشنی می دهد به جهان آمده ایستاده بود. او به جهانی که به واسطه‌اش آفریده شده است آمده بود، لیکن جهان او را نشناخت. وی به نزد خلق خود آمد، ولی آنها او را قبول نکردند. اما به کسانی که او را قبول کردند و به او ایمان آوردند حق داد که فرزندان خدا شوند. آنها نه به طور طبیعی، نه از روی خواهش جسم و نه از روی خواهش مرد، بلکه از خدا تولد یافتند. اینک کلام آدم شد و او در میان ما پر از فیض و مهربانی و راستی زندگی میکرد. ما آن بزرگی را که پدر به پسر یگانه خود داده است دیده ایم. یحیی درباره او شهادت داد و با آوازی بلند گفت: او همان شخص است که درباره‌اش گفته بودم که بعد از من شخصی بزرگتر می آید، چون که او پیش از من وجود داشت. از پررگی او ما فیض و مهربانی فراوان یافته ایم. خدا شریعت را به واسطه موسی داده است، ولی فیض و مهربانی و راستی به واسطه عیسی مسیح آمد. خدا را هیچگاه کسی ندیده است. او را فقط پسر یکه و یگانه که همیشه با پدر است برای ما آشکار کرده است. شهادت یحیی چنین بود: راهبران یهودی از اورشلیم به نزد یحیی چند نفر کاهنان و لیویزادگان را فرستادند تا که از او درباره کی بودنش بپرسند. یحیی از جواب رو نگردانده آشکارا اعلان کرد: من مسیح، یعنی تعیین شده خدا نیستم. آنها باز پرسیدند: پس تو کیستی؟ آیا الیاس پیغمبری؟ نه، جواب داد او. یا همان پیغمبری که منتظرش هستیم؟ نه، گفت او. آنها پرسش خود را دوام دادند: آخر تو کیستی؟ ما باید به کسانی که ما را فرستادند جواب دهیم. تو درباره خود چی میگویی؟ یحیی با سخنانی که اشعیا پیغمبر گفته بود جواب داد: من کسی هستم که در بیابان فریاد زده میگوید برای آمدن خداوند راه را راست نمایید. از طرف ربیه فریسیان نیز فرستاده شدگانی بودند که از او پرسیدند: مادامی که تو نه مسیح، نه الیاس و نه همان پیغمبری هستی که انتظارش هستیم، پس چرا مردم را تعمید می دهی؟ یحیی جواب داد: من فقط همچون رمز شستن گناه ها با آب تعمید می دهم، ولی در بین شما شخصی هست که شما نمی شناسید. او همان است که بعد از من می آید، لیکن من حتی لایق نیستم که بند پایفزالش را کشایم. همه این واقعه در دهه بیت عنیا در ساحل دیگری دریای اردن روی داد. یحیی عادتاً مردم را در آنجا تعمید می داد. روز دیگر یحیی به نزدش آمده ایستادن عیسی را دیده گفت:
انا این است بره خدا که گناه جهان را از بین می برد. او همان شخص است که درباره‌اش گفته بودم بعد از من شخصی بزرگتر می آید، چون که او پیش از من وجود داشت. من او را نمی شناختم، ولی برای همین آمده با آب تعمید دادم که او برای مردم اسرائیل معلوم گردد. بعد شهادت داده گفت: من دیدم که روح القدس یعنی روح خدا مانند کبوتر بر بالای او از آسمان فرآمده ایستاد. من او را نمی شناختم، ولی خدا که مرا برای با آب تعمید دادن فرستاد به من گفته بود: وقت شخصی را می بینی که روح بر بالای او فرآمده می ایستد، بدان وی همان شخص است که با روح القدس تعمید می دهد. من این را دیدم و شهادت می دهم که او پسر خداست. روز دیگر یحیی با 2 نفر شاگرد خود باز در همان جا می ایستاد و عیسی را که از راه گذشته ایستاده بود دیده گفت: ببینید، انا او بره خدا است. آن 2 شاگرد سخنانش را شنیده از پس عیسی روانه شدند. وقتی عیسی به عقبش نگاه کرده دید که آنها از پس او می آیند، با آنها گفت: شما چی می خواهید؟ آنها در جواب پرسیدند: ربی، تو در کجا زندگی می کنی؟ معنای کلمه ربی استاد است. او گفت: بیایید و ببینید. وقتی که آنها با عیسی رفته دیدند که او در کجا زندگی می کند، ساعت قریب 4 بیگاه بود و آنها همان روز همراه او ماندند. یکی از آن 2 نفر که سخنان یحیی را شنیده از پس عیسی روانه شد، اندریاس برادر شمعون پتروس بود. او اول برادر خود شمعون را یافته به وی گفت: ما مسیح را یافتیم. اندریاس شمعون پتروس را به نزد عیسی آورد. عیسی با دقت به او نگاه کرده گفت: تو شمعون پسر یوحنا هستی، اما از این پس کیفا نامیده می شوی. معنای کلمه پتروس از زبان یونانی و کیفا از زبان عبریان سنگ است. روز دیگر عیسی خواست که به جلیل برود. او فیلیپوس را یافته گفت که از پسش بیاید. فیلیپوس هم مانند اندریاس و پتروس از شهر بیتسیدا بود. فیلیپوس در نوبت خود نتانائیل را یافته با او گفت: ما همان شخص را یافتیم که موسی در تورات و پیغمبران درباره‌اش نوشته بودند. این عیسی پسر یوسف از شهر ناصره است. از ناصره؟ مگر از ناصره چیزی خوبی برآمده می تواند؟ گفت نتانائیل. فیلیپوس جواب داد: رفتیم و خودت می بینی. عیسی نتانائیلی به نزدش آمده ایستاده را دیده درباره او گفت: انا این اسرائیلی حقیقی است که در دل مکر ندارد. تو مرا از کجا می شناسی؟ پرسید نتانائیل. عیسی با او جواب داد: هنوز پیش از آن که فیلیپوس تو را دعوت کند، من تو را در زیر درخت انجیر دیدم. نتانائیل گفت: ای استاد، تو پسر خدا و پادشاه اسرائیل هستی. عیسی جواب داد: مگر تو برای آن ایمان آوردی که تو را در زیر درخت انجیر دیده بودم گفتم؟ تو کارهای از این هم بزرگتر را می بینی. با شما سخنی حق و راست را می گویم که بعد از این شما آسمان را کشاده و به پیش پسر آدمی زاد فرامدن و بالا برآمدن فرشتگان خدا را خواهید دید. باب 2. بعد از 2 روز در شهر قانای جلیل توی عروسی بود و مادر عیسی هم در آنجا بود. عیسی نیز با شاگردان خود به توی دعوت شده بود. وقتی که شراب تمام شد،
مادر عیسی به وی گفت: اینها شراب ندارند. عیسی به او گفت: این به من و تو چه دخل دارد مادر؟ آخر وقت و ساعت من حالا نرسیده است. مادر او به خدمتگاران گفت: هر چیزی که وی به شما گوید اجرا کنید. در آنجا 6 کوزه سنگین برای آب بود که از روی عرف و عادت یهودیان آن را برای طهارت کردن استفاده می بردند. هر کدام آنها از 70 تا 110 لیتر آب گنجایش داشت. عیسی به خدمتگاران گفت: کوزه ها را از آب پر کنید. خدمتگاران آنها را لبریز کردند. بعد او گفت: اکنون از آن آب گرفته به راهبر توی برید. و آنها گرفته بردند. راهبر توی از کجا بودن شراب را نمی دانست. تنها خدمتگارانی که از کوزه آب گرفتند از این آگاه بودند. راهبر توی آبی به شراب تبدیل شده را چشیده داماد را به نزد خود دعوت کرد و به او گفت: هر کس اول شرابی بهترین را آورده می گذارد و بعد وقتی که مهمانان بسیار می نوشند شراب ارزان را می آورد. اما تو شراب بهترین را تا حال نگاه داشته ای. آن چیزی که عیسی در قانای جلیل کرد معجزه اولین او بود. عیسی همین طور بزرگی خود را نشان داد و شاگردانش به او ایمان آوردند. بعد از آن عیسی به شهر کفرنهم رفت. مادر عیسی، برادران و شاگردانش هم همراه او بودند. آنها در آنجا 1 چند روز ماندند. روز عید نجات یهودیان نزدیک آمد و عیسی به اورشلیم رفت. او در حولی معبد خدا شخصانی را دید که با فروش برزگاو، گوسفند و کبوتر مشغول بودند. پول عوض کنندگان نیز در سر میزهای خود نشسته بودند. عیسی از بند خمچین ساخته همه آنها را با برزگاو و گوسفندانشان از معبد خدا بیرون رانده میزهای پول عوض کنندگان را چپه کرد و پولهایشان را به زمین پاشید. به کبوتر فروشان باشد گفت: اینها را از اینجا دور کنید. خانه پدری مرا به بازار تبدیل ندهید. شاگردان او به یاد آوردند که در نوشتجات چنین گفته شده است: آتش رشک نسبت به خانه تو در دلم علنگه می زند. آنگاه راهبران یهودی از او پرسیدند: با کدام علامت حق بودن این رفتارت را اثبات می کنی؟ عیسی در جواب آنها گفت: این معبد خدا را ویران کنید و من آن را در 3 روز از نو برپا می کنم. این معبد در دوام 46 سال ساخته شده است. تو باشی آن را در 3 روز از نو برپا کردن می خواهی؟ گفتند آنها. اما او معبد خدا گفته بدن خود را در نظر داشت. از این رو وقتی که او از مردگان زنده شد شاگردانش این سخنان او را به خاطر آوردند و به نوشتجات و سخنان عیسی ایمان آوردند. در آن روزهای عید نجات که عیسی در اورشلیم بود مردمی بسیار معجزه های او را دیده به او ایمان آوردند. اما خود عیسی به هیچ کس باوری نداشت چون که از دل همه آنها با خبر بود. بنابراین او محتاج آن نبود که کسی به او درباره آدمان نقل کند، چون که او خود می دانست که در دل آدم چی هست. باب 3. در بین راهبران یهودیان از رویه فریسیان نیکودیموس نام مردی بود. او شبانه نزد عیسی آمده گفت: استاد، ما می دانیم که تو از طرف خدا فرستاده شده ای. زیرا اگر خدا با کسی نباشد او چنین معجزه های را که تو نشان می دهی به عمل آورده نمی تواند. عیسی در جواب به او گفت:
به تو سخن حق و راست را می گویم. اگر آدم از عالم بالا تولد نیابد، پادشاهی خدا را دیده نمی تواند. نیکودیموس از او پرسید: چطور آدمی سال خورده باز از نو تولد یافته می تواند؟ مگر او می تواند باز به شکم مادرش برگشته دوباره تولد یابد؟ عیسی جواب داد: به تو سخن حق و راست را می گویم. اگر کسی از آب و روح تولد نیابد، به پادشاهی خدا در آمده نمی تواند. آنچه از جسم تولد می یابد جسم است و آنچه از روح تولد می یابد روح است. از آنچه به تو گفتم شما باید از عالم بالا تولد یابید حیران نشو. باد در هر جا که خواهد می وزد. تو صدای آن را می شنوی، اما نمی دانی که از کجا می آید و به کجا می رود. با هر کسی که از روح تولد می یابد انا همین طور می شود. نیکودیموس پرسید: این چه خیل می شود؟ عیسی در جواب او گفت: تو استاد مردم اسرائیل هستی و مگر این چیزها را نمی دانی؟ با تو سخن حق و راست را می گویم. ما چیزی می دانستگی امان را می گوییم و درباره چیزی دیدگی امان شهادت می دهیم. لیکن شما شهادت ما را قبول نمی کنید. اگر شما به چیزهای زمینی که درباره اشان به شما گفتم باور نکنید، پس وقتی که درباره چیزهای آسمانی می گویم به من چطور باور می کنید؟ غیر از پسر آدمی زاد که از آسمان فرآمده است، هیچ کسی دیگر به آسمان نبرآمده است. چطوری که موسی در بیابان ماری برنجی را در چوب بالا برداشته بود، همان طور پسر آدمی زاد هم باید بالا برداشته شود تا هر کسی که به او ایمان می آورد حیات ابدی داشته باشد. زیرا خدا جهان را چنان دوست داشت که پسر یگانه خود را داد تا هر کی به او ایمان آورد نمیرد بلکه حیات ابدی داشته باشد. زیرا خدا پسر را نه برای حکم کردن جهان فرستاد، بلکه برای آنکه جهان به واسطه او نجات یابد. هر کی به او ایمان آورد حکم کرده نمی شود، اما هر کی ایمان نآورد الکی حکم کرده شده است، چون که به نام پسر یگانه خدا ایمان نآورده است. حکم این است که نور به جهان آمد، ولی مردم تاریکی را از نور زیادتر دوست داشتند، زیرا کارهای آنها بد است. هر کسی که کاری بد می کند از نور نفرت دارد و به سوی نور نمی آید تا که کارهای بد او آشکار نشوند. اما هر کسی که کاری درست می کند به سوی نور می آید تا که کارهای با یاری خدا کردهش معلوم شوند. بعد از آن عیسی با شاگردان خود به سرزمین یهودیه رفته همراه آنها در آنجا مانده مردم را تعمید می داد. یحیی باشد این وقت در شهرک اینون نزد سالیم که در آنجا آب فراوان بود به تعمید دادن مشغول بود. مردم به نزد او می آمدند و تعمید می گرفتند. آن وقت یحیی را هنوز به زندان نانداخته بودند. بار در بین شاگردان یحیی و یک نفر از یهودیان در مسئله قاعده های شستشویی بحث پیدا شد. آنها به نزد یحیی آمده به او گفتند: استاد، آن کسی که در ساحل شرقی اردن با تو بود و تو درباره شهادت داده بودی، او هم تعمید داده ایستاده است و همه پیش او می روند. یحیی جواب داد: انسان فقط آن چیز را داشته می تواند که از آسمان با او عطا شده است. شما خودتان شاهد هستید. من گفته بودم که من مسیح یعنی تعیین شده خدا نیستم، اما پیش از او فرستاده شدم. شخصی را که عروس دارد داماد می نامند و دوست داماد باشد در پهلوی او ایستاده آواز داماد را شنیده خرسند می شود. همین طور خرسندی من به حد و کنار است. او باید باز هم بزرگتر شود، اما من باز هم خردتر.
کسی که از بالا می آید از همه بزرگتر است. کسی که از زمین است خود زمینی است و چون زمینی سخن می گوید. اما کسی که از آسمان می آید از همه بالاتر است. او درباره آنچه خود دیده است و شنیده است شهادت می دهد، اما شهادت او را هیچ کس قبول نمی کند. ولی هر کسی که شهادت او را قبول می کند با این تصدیق می کند که خدا همیشه حق است. شخص فرستاده شده خدا سخنان خدا را می گوید، چون که خدا روحش را به اندازه می بخشد. پدر پسر را دوست می دارد و همه چیز را به دست او سپاریده است. هر کی به پسر خدا ایمان می آورد صاحب حیات ابدی می شود، اما هر کی به پسر اطاعت نمی کند هیچگاه حیات ابدی را نمی بیند و گرفتار غضب خدا می گردد. باب 4. فریسیان شنیدند که عیسی از یحیی بیشتر شاگرد داشت و بیشتر مردم را تعمید می‌داد. حال آنکه نه خود عیسی بلکه شاگردان او مردم را تعمید می‌دادند. وقتی که عیسی درباره این فهمید، او یهودیه را ترک کرد و باز به سوی جلیل روانه شد. راه او از ولایت سامره می گذشت. اینک عیسی به سخر نام شهر سامره آمده رسید. آن در نزدیکی زمین است که یعقوب به پسر خود یوسف داده بود. در آنجا چاه یعقوب بود. عیسی از سفر مانده شده برای دم گرفتن در کنار چاه نشست. وقت قریب نصف روزی بود. شاگردان او برای خریدن خوراکواری به شهر رفتند. همین وقت یک زن سامری برای آب به سر چاه آمد. عیسی به زن گفت: برای نوشیدنم آب ده. آن زن به او گفت: چطور؟ تو که یهودی هستی از من زن سامری آب می خواهی؟ گپ در سر آن است که یهودیان با سامریان هیچ رفت و آمد نداشتند و حتی گپ نمی زدند. عیسی جواب داد: اگر تو می دانستی که عطای خدا چیست و کی به تو برای نوشیدنم آب ده می گوید، تو خودت از او آب خواهش می کردی و او به تو آب حیات می داد. زن به او گفت: خواجه‌ام، تو سطل نداری، چاه باشد چقور است، پس از کجا آب حیات می گیری؟ مگر تو از پدر ما یعقوب که این چاه را به ما داده است و از آن خودش، پسرانش و چاروایش آب می نوشیدند بزرگتر هستی؟ عیسی جواب داد: هر کسی که از این آب نوشد باز تشنه می ماند، اما هر که از آبی که من به او می دهم بنوشد هیچگاه تشنه نمی ماند. آبی که من به او می دهم در باطنش چشمه آب حیات بخش می گردد و او را به حیات ابدی می برد. زن به او گفت: خواجه‌ام، به من از این آب ده که دیگر تشنه نمانم و برای آب به نزد این چاه نآیم. عیسی به او گفت: رفته شوهرت را جیغ زده بیا. من شوهر ندارم، جواب داد زن. عیسی به او گفت: راست گفتی که شوهر نداری. تو 5 شوهر داشتی و آن مردی که با او حالا زندگی میکنی شوهری تو نیست. این سخنت راست است. زن به او گفت: خواجه‌ام، میبینم که تو پیغمبر هستی. اجدادان ما در بالای این کوه سجده میکردند، اما شما یهودیان میگویید که آدمان باید در اورشلیم سجده کنند. عیسی به او در جواب گفت: ای زن، به من باور کن که وقت و ساعت فرا می رسد که به پدر آسمانی نه در بالای این کوه
و نه در اورشلیم سجده خواهید کرد. شما سامریان نمی دانید که به کی سجده می کنید، اما ما می دانیم که به کی سجده می کنیم، زیرا نجات به واسطه یهودیان می آید. ولی وقت و ساعت می آید و الکی فرا رسیده است که سجده کنندگان حقیقی به پدر در روح و راستی سجده می کنند، زیرا پدر برای خود چنین سجده کنندگان را می جوید. خدا روح است و آنهایی که به او سجده می کنند باید در روح و راستی سجده کنند. زن به او گفت: می دانم که مسیح باید بیاید. وقتی که او می آید همه چیز را به ما می فهماند. همان کس منم که با تو صحبت می کنم، جواب داد عیسی. همین وقت شاگردان عیسی از شهر برگشته حیران ماندند که عیسی با زن صحبت می کند. لیکن کسی نپرسید که عیسی چی می خواهد یا چرا با آن زن صحبت می کند. زن کوزه خود را ماند و به شهر رفته به مردم گفت: رفتیم، شخصی را می بینید که هر کاری در زندگی کردم را به من پره گفت. شاید او تعیین شده خدا باشد. آنگاه مردم از شهر برآمده به نزد عیسی آمدند. در این میان شاگردان از عیسی خواهش کرده گفتند: استاد، یگان چیز بخور. عیسی جواب داده گفت: من خوراکی دارم که شما از آن بیخبرید. شاگردان باز به هم دیگر گفتند: شاید کسی با او خوراک آورده باشد. عیسی با آنها گفت: خوراک من این است که خواستی فرستنده ام را اجرا کنم و کار او را به انجام رسانم. مگر شما نمی گویید که بعد از 4 ماه دیگر موسم درو فرا می رسد؟ اما من به شما می گویم که چشمانتان را گشاده به کشتزار نگاه کنید که آن چگونه پخته رسیده برای درو تیار شده است. دروگر هم مزد خود را می گیرد و هم برای حیات ابدی حاصل جمع می کند تا که هم کارنده و هم دروگر یک جای خرسند شوند. اینجا چنین سخن به مورد است: یکی می کارد و دیگری می درود. من شما را برای درویدن حاصل فرستادم که شما برای آن زحمت نکشیده اید. دیگران زحمت کشیدند، اما شما به محصول مهنت آنها شریک شده اید. مردم زیاد از سامریان این شهر به خاطر سخنان آن زن که هر کاری در زندگی کردم را به من پره گفت به عیسی ایمان آوردند. وقتی که سامریان به نزد عیسی آمده از او خواهش کردند که همراه آنها بماند، او 2 روز در آنجا ماند. آنگاه شماره زیادتری مردم به عیسی از روی سخنان خود او ایمان آوردند. آنها به آن زن گفتند: اکنون ما نه به خاطر سخنان تو ایمان آوردیم، بلکه خودمان سخنهایش را شنیده فهمیدیم که وی حقیقتاً نجات دهنده جهان است. بعد از 2 روز عیسی از آنجا برآمده به جلیل رفت. او خود شهادت می‌داد که پیغمبر در دیار خود قدر ندارد. اما وقتی که او به جلیل آمد، مردم آنجا او را قبول کردند، چون که آنها هنگام جشن عید در اورشلیم بودند و همه کارهایی را که عیسی در آنجا کرده بود دیده بودند. عیسی باز به قانای جلیل که پیشتر در آنجا آب را به شراب تبدیل داده بود آمد. در شهر کفرنهوم پسر یکی از منصبداران دربار بیمار بود. این کس از یهودیه به جلیل آمدن عیسی را شنیده به نزد او آمد و التجا کرد که به کفرنهوم آمده پسر او را که در دم مرگ بود شفا بخشد. عیسی به او جواب داد: ای آدمان، تا علامت و معجزه ها را نبینید ایمان نمی آورید. خواجه‌ام، پسرم هنوز نمرده، بیایید گفت منصبدار. عیسی گفت: به خانه‌ات برگرد، پسرت زنده می ماند. آن مرد به سخنان عیسی ایمان آورده به خانه اش رفت. هنوز در راه خدمتگارانش او را پیشواز گرفتند و گفتند که پسرش صحت شد.
منصبدار از آنها پرسید که در کدام ساعت حالش خوب شد. آنها جواب داده گفتند تبش دیروز ساعت 1 روز پست شد. آنگاه پدری بچه فهمید که این در همان ساعت روی داد که عیسی به او پسرت زنده میماند گفته بود. پس او و تمام اهل خانوادهش به عیسی ایمان آوردند. این معجزه دومی بود که عیسی بعد از یهودیه به جلیل برگشتنش نشان داده بود. باب 5. بعد از آن عید یهودیان بود و عیسی به شهر اورشلیم رفت. در اورشلیم در نزدیکی دروازه گوسفندان حوضی بود که به زبان عبریان بیت حسدا نامیده میشد. آن 5 ایوان داشت و شماره زیادی بیماران، کورها، لنگها و شلها در آنجا میخوابیدند. در آنجا این چنین مرد میخوابید که 38 سال باز گرفتار بیماری بود. وقتی عیسی آن بیماری خوابیده را دید و فهمید که او مدتی دراز بیمار است، از وی پرسید میخواهی صحت شوی؟ بیمار جواب داد خواجه، من کسی ندارم که هنگامی به حرکت آمدن آب مرا به حوض اندازد تا من نزدیک می شوم که کسی دیگر الکی از من پیشتر به حوض می درآید. عیسی با او گفت برخیز، جایگهت را برداشته ره گرد. آن مرد همان دم صحت شده جایگه خود را برداشته رفت. آن روز شنبه یعنی روز استراحت بود. از این سبب راهبران یهودی به مرد شفا یافته گفتند امروز روز شنبه است، بنابراین روا نیست که جایگهت را برداشته بری. کسی که مرا شفا داد و من جایگهت را برداشته راه گرد گفت. جواب داد او. آنها از او پرسیدند کدام آدم به تو جایگهت را برداشته راه گرد گفت؟ اما مرد شفا یافته نمی دانست که وی کی بود، چون که عیسی در بین توده آدمان از نظر غایب شد. پس از آن عیسی او را در معبد خدا دیده گفت گوش کن، اکنون تو شفا یافتی، دیگر گناه نکن تا که به احوال بدتر دچار نشوی. آن مرد به نزد راهبران یهودی رفته گفت که او را عیسی شفا داده است. از بس که عیسی چنین کارها را در روز شنبه میکرد، یهودیان به غم و آزار دادن او شروع کردند. اما عیسی به آنها جواب داده گفت پدری من دائما کار میکند و من هم کار میکنم. بنابراین در دل راهبران یهودی نیت کشتن عیسی باز زیادتر شد، چون که او نه تنها قاعده روز شنبه را ویران میکرد، بلکه خدا را باز پدری خود نامیده خود را به خدا برابر میکرد. اما عیسی در جواب با آنها گفت به شما سخن حق و راست را میگویم. پسر با اختیار خود هیچ کاری را کرده نمیتواند، فقط آن کاری را که پدر میکند دیده پسر نیز آن را میکند. زیرا هر کاری که پدر میکند همان را پسر هم میکند. از بس که پدر پسر را دوست می‌دارد، هر چی را که خود میکند با او نیز نشان میدهد. وی به پسر کارهای از این هم بزرگتر را نشان میدهد تا که همه شما به حیرت افتید. همان طور که پدر مردگان را زنده میکند و به آنها حیات میبخشد، همچنین پسر به هر کی خواهد حیات میبخشد. زیرا پدر هیچ کس را حکم نمی کند، بلکه حق حکم کردن را پره به پسر داده است، تا همه پسر را همان طور احترام کنند که پدر را احترام می کنند. کسی که پسر را احترام نمی کند، پدر را هم که فرستنده اوست احترام نمی کند. به شما سخن حق و راست را می گویم. هر کسی که سخن مرا می شنود و به فرستنده من ایمان می آورد، صاحب حیات ابدی می باشد. این چنین آن کس حکم کردن نمی شود، بلکه الکی از مرگ به حیات گذشته است. به شما سخن حق و راست را می گویم. وقت و ساعت می رسد و الکی رسیده است که مردگان آواز پسر خدا را می شنوند
و هر کسی که او را بشنود زنده می شود. چنان که پدر سرچشمه حیات است، پسر را نیز سرچشمه حیات کرده است. این چنین او به پسر قدرت حکم کردن را داده است، زیرا وی پسر آدمی زاد است. از این در حیرت نمانید، چون که وقت و ساعت می رسد که همه مردگان آواز او را شنیده از قبرهایشان می برآیند. آنهایی که نیکی کرده بودند برای حیات و آنهایی که بدی کرده بودند برای حکم شدن برمیخیزند. من نمی توانم با اختیار خود کار را اجرا کنم. چنان که پدر فرماید من همان طور حکم می کنم و حکم من عادلانه است، زیرا من نه خواست خودم را بلکه خواست فرستنده ام را اجرا کردن می خواهم. اگر من درباره خود شهادت دهم، شهادت من اعتبار ندارد، اما من شاهدی دیگری دارم و می دانم که شهادت او درباره من حقانی است. شما آدمان خود را به نزد یحیی فرستادید و او درباره راستی شهادت داد. در اصل من محتاج شهادت انسان نیستم، فقط به خاطر نجات شما این را گفتم. یحیی مانند چراغ فروزان درخشنده بود و شما خواستید که مدتی هم باشد در روشنی او خرسندی کنید. ولی من شهادتی بزرگتر از آن که یحیی داده بود دارم. آن کارهایی که برای اجرا کردن پدر به من سپاریده است و خود آن کارهایی که من به جا می آورم شاهدی آنند که مرا پدر فرستاده است. خودی پدرم که مرا فرستاده است درباره من شهادت می دهد. شما تماما نه آوازش را شنیدید و نه روی او را دیدید. کلام او در دلهای شما نیست، زیرا شما به کسی فرستاده‌اش ایمان نمی آورید. شما نوشتجات را می آموزید و فکر می کنید که به واسطه آنها حیات ابدی را به دست می آورید، ولی آن هم درباره من شهادت می دهد. با وجود این شما نمی خواهید که به پیش من آیید و حیات ابدی را به دست آورید. من به تعریف انسان محتاج نیستم. من می دانم که شما در دلهایتان محبت خدا را ندارید. من نزد شما از نام پدر خود آمدم و شما مرا قبول نمی کنید. ولی اگر کسی دیگر به نزد شما از نام خود بیاید، شما او را قبول می کنید. اگر شما تعریف یکدیگر را معقول دانید و برای به دست آوردن تعریف از خدای یکه و یگانه کوشش نکنید، چطور ایمان آورده می توانید؟ گمان نکنید که من شما را در پیش پدر عیبدار می کنم. عیبدار کننده شما موسی است که به او امید می بندید. اگر شما به موسی باوری می داشتید، به من هم ایمان می آوردید، زیرا او درباره من نوشته بود. ولی اگر شما به آنچه که او نوشته است ایمان نآورید، چطور به سخنان من باور می کنید؟ باب 6. بعد از این عیسی به ساحل دیگری بحر جلیل که بحر تبریه نیز نامیده می شود روانه شد. از پس او مردم بسیاری می رفتند، زیرا آنها معجزه‌های او را در شفا دادن بیماران می دیدند. عیسی به بالای کوه برآمده همراه شاگردانش در همانجا نشست. ایام جشنگیری عید نجات یهودیان نزدیک آمده بود. عیسی به اطراف نگاه کرد و مردم زیادی به طرفش آمده ایستاده را دیده به فیلیپوس گفت: برای سیر کردن اینها از کجا باید نان خریم؟ او خوب می دانست که چی کار می کند، اما فیلیپوس را سنجیدنی شده این سخنان را گفت. فیلیپوس در جواب گفت: با 200 دینار نان خریم هم به هر کس حتی یک لقمگی نمی رسد.
یکی از شاگردانش اندریاس که برادر شمعون پتروس بود به عیسی گفت: در اینجا پسر بچه هست که 5 نان جوی و 2 ماهی دارد، ولی به این قدر مردم زیاد وای چی می شود؟ عیسی گفت: به مردم گویید که بشینند. در آنجا سبززار بود. شماره همه نشستگان قریب 5000 مرد بود. عیسی نان را گرفته دعای شکرانه کرد و آن را به نشستگان تقسیم کرده داد. بعد با ماهی ها هم چنین کرد و به همه چی قدری که می خواستند همان قدر داد. وقتی که مردم سیر شدند، عیسی به شاگردان خود گفت: نان پاره های باقی مانده را جمع کنید که هیچ چیز اسراف نشود. شاگردان نان پاره های 5 نان جوی را که از خورندگان باقی مانده بود جمع نموده 12 سبد را پر کردند. مردم معجزه عیسی را دیده گفتند: او حقیقتاً همان پیغمبری است که باید به جهان بیاید. عیسی فهمید که آنها نیت آمده او را دستگیر و به زوری پادشاه کردن دارند. از این رو خودش تنها به کوه برآمد. وقتی که بیگاه شد، شاگردان عیسی به لب بحر فرآمدند و به قایق سوار شده به ساحل دیگری بحر به سوی کفرنهم روانه شدند. روز الکی تاریک می شد، ولی عیسی هنوز به نزدشان نآمده بود. از سبب وزیدن باد سخت بحر به تلاطم آمد. وقتی آنها به مسافه 5-6 کیلومتر قایق را رانده می رفتند، عیسی را دیدند که در روی آب قدم زده به قایق نزدیک می شود. آنها ترسیدند. نترسید، این منم، گفت به آنها عیسی. آنها می خواستند که او را به قایق گیرند، ولی قایق همان زمان به ساحلی که آنها روانه بودند آمده رسید. روز دیگر مردمی که در ساحل دیگری بحر مانده بودند فهمیدند که شاگردان عیسی به یگانه قایقی که در آنجا بود سوار شده رفتند. آنها باز دیده بودند که عیسی هنگامی به قایق سوار شدن شاگردانش با آنها همراه نشد و آنها به او رفته بودند. آن وقت آدمان از تبریه در یک چند قایق به نزدیکی محل آمدند که در آنجا پس از دعای شکرانه خداوند عیسی نان خورده بودند. وقتی مردم دیدند که در آنجا نه عیسی هست و نه شاگردانش، به قایق ها سوار شده به جستجوی او به کفرنهم رفتند. بعد او را در آن طرفی بحر یافته از او پرسیدند: استاد، تو کی به اینجا آمدی؟ عیسی در جواب به آنها گفت: به شما سخن حق و راست را می گویم که شما مرا نه به خاطر آنکه معجزه هایم را دیده اید جستجو می کنید، بلکه به خاطر آنکه تا سیر شدن نان خوردید. شما نه برای خوراک ویران شونده بلکه برای خوراکی که به حیات ابدی می برد مهنت کنید. این خوراک را پسر آدمی زاد به شما می دهد، چون که خدا پدر او را انتخاب کرده برای اجرای این کار تعیین نموده است. آنها از وی پرسیدند: برای اجرای آن کارهایی که خدا از ما می خواهد چی باید کنیم؟ عیسی با آنها جواب داد: خدا یک کار را می خواهد که شما به کسی فرستاده‌اش ایمان آورید. آنها پرسیدند: تو به ما چه علامت معجزه‌ناک نشان می دهی که ما آن را دیده به تو ایمان آوریم؟ تو چی کار کرده می توانی؟ اجدادان ما در بیابان نان من نخوردند، چنان که در نوشتجات گفته شده است که از آسمان به آنها نان داده بود که بخورند. عیسی به آنها جواب داد: به شما سخن حق و راست را می گویم که نان را از آسمان به شما موسی نداده است. این پدر من است که به شما از آسمان نان حقیقی می دهد. زیرا نان خدا آن است که از آسمان پایان می آید و به جهان حیات می بخشد. خواجه، گفتند آنها، به ما همیشه چنین نان بده. عیسی با آنها گفت: من نان حیات هستم. هر کسی که نزد من بیاید گرسنه نخواهد ماند و هر کسی که به من ایمان آورد
هرگز تشنه نخواهد شد. اما چنان که من به شما گفته بودم شما مرا دیدید ولی باور نمی کنید. هر کسی که او را پدر به من عطا کرده است سوی من خواهد آمد و هر کسی که به نزد من بیاید من او را بیرون نخواهم راند. زیرا من از آسمان نه برای اجرا کردن خواست خود فرآمدم بلکه برای اجرا کردن خواست همانی که مرا فرستاده است. خواست فرستنده من این است که از آن کسانی که او به من عطا کرده است هیچ یکی را از دست ندهم بلکه در روز قیامت آنها را زنده گردانم. زیرا خواست پدر من این است هر کس که پسر را بیند و با او ایمان آورد حیات ابدی به دست آورد و در روز قیامت من او را زنده می کنم. آنگاه در بین مردم غوغا برخیست چون که او گفت من آن نانی هستم که از آسمان فرآمده است. آنها گفتند مگر این همان عیسی پسر یوسف نیست که هم پدر و هم مادر او را می شناسیم؟ اکنون او چطور من از آسمان فرآمدم گفته می تواند؟ در بین خود شکایت نکنید. در جواب گفت به آنها عیسی تا وقت پدر که مرا فرستاده است کسی را به من جلب نکند هیچ کس نزد من آمده نمی تواند و من آن شخص را در روز قیامت زنده خواهم کرد. در نوشتجات پیغمبران گفته شده است همه آنها از خدا تعلیم خواهند گرفت. هر کسی که پدر را شنیده و از او تعلیم گرفته باشد به نزد من می آید. این معنای آن را ندارد که کسی پدر را دیده است، فقط کسی که از نزد خدا آمده است پدر را دیده است. به شما سخن حق و راست را می گویم، آن که ایمان دارد حیات ابدی یافته است. من نان حیات هستم. اجدادان شما در بیابان نان من را خوردند ولی از مرگ نجات نیافتند. اما نانی که از آسمان می فراید دیگر خیل است. کسی که آن را بخورد نمی میرد. من آن نان حیات هستم که از آسمان فرآمده است. هر کس این نان را بخورد حیات ابدی پیدا می کند. نانی که من می دهم این بدن من است که آن را به خاطر زنده ماندن جهان فدا می کنم. پس از این در بین مردم بحث پرشدت اوج گرفت. این شخص چطور بدن خود را برای خوردن به ما داده می تواند؟ عیسی با آنها گفت به شما سخن حق و راست را می گویم که اگر بدن پسر آدمی زاد را نخورید و خون او را ننوشید حیات پیدا نمی کنید. هر کی بدن مرا بخورد و خون مرا بنوشد حیات ابدی دارد و من در روز قیامت او را زنده خواهم کرد. زیرا بدن من خوراک حقیقی و خون من نوشاکی حقیقی است. هر کی بدن مرا بخورد و خون مرا بنوشد وی در من زندگی می کند و من در او. چنانه که پدر ابد زنده مرا فرستاده است و من به واسطه او زنده ام، همان طور کسی که مرا بخورد به واسطه من زندگی می کند. این است نانی که از آسمان پایان فرآمده است. وی مانند آن نان نیست که اجدادان شما خوردند ولی از مرگ نجات نیافتند. اما هر که این نان را بخورد تا ابد زنده خواهد ماند. عیسی هنگامی در جماعتخانه کفرنحوم تعلیم دادنش این سخنان را گفته بود. بسیاری از شاگردان سخنان او را شنیده گفتند این سخنان وزنین هستند که آنها را گوش کرده می تواند. عیسی می دانست که شاگردانش از سخنانش شکایت کرده ایستادند و با آنها گفت مگر شما از این سخنهایم به شبهه افتادید؟ پس اگر شما می دیدید که پسر آدمی زاد به جای اولش بالا می براید چیکار می کردید؟ روح حیات می بخشد و جسم این کار را کرده نمی تواند. آن سخنانی که من به شما گفتم روح و حیاتند.
اما در بین شما هم شخصانی هستند که ایمان ندارند. عیسی از اول می‌دانست که به او کی ایمان آورده است و کی در حق او خیانت می‌کند. او دوام داده گفت: از این رو به شما گفتم که کسی به نزد من آمده نمی‌تواند اگر پدر او را جلب نکند. بعد از این بسیار شاگردانش از او روی گرداندند و دیگر او را پیروی نکردند. پس عیسی از آن 12 شاگردش پرسید: شاید شما هم رفتنی هستید؟ ای خواجه، جواب داد به او شیمعون پطرس: ما به نزد کی رویم؟ سخنان حیات ابدی از آن تو اند. ما ایمان آوردیم و فهمیدیم که تویی آن شخص پاک خدا. عیسی با آنها جواب داد: مگر من خودم 12 شاگرد را انتخاب نکردم؟ ولی یکی از شما ابلیس است. عیسی این سخنش را درباره یهودای پسر شمعون اسخریوطی، یکی از 12 شاگردانش گفته بود که بعدتر به عیسی خیانت میکند. باب 7. بعد از آن عیسی در ولایت جلیل می گشت. او نمی خواست که در یهودیه باشد، چون که راهبران یهودی او را کشتن می خواستند. عید خیمه های یهودیان نزدیک آمد و برادران عیسی با او گفتند: از اینجا برآمده به یهودیه رو، تا که شاگردانت هم کارهای را که تو میکنی ببینند. زیرا کسی که شهرت پیدا کردن میخواهد کارهای خود را در پنهانی نمی کند. تو که این گونه کارها را میکنی خود را به جهان آشکار نما. حتی برادرانش به او ایمان نداشتند. وقت و ساعت من هنوز نرسیده است، جواب داد به آنها عیسی. برای شما هر وقت خوب است. جهان نمیتواند از شما نفرت داشته باشد، ولی از من نفرت دارد، چون که من بد بودن کارهای آن را شهادت می دهم. شما به این عید روید، ولی من نمی روم، چون که وقت من هنوز نرسیده است. این را با آنها گفته عیسی در جلیل ماند. اما پس از آن که برادرانش به عید رفتند، عیسی هم نه آشکارا بلکه پنهانی به آنجا رفت. در وقت عید راهبران یهودی او را جستجو کردند. آنها این آدم در کجاست گفته می پرسیدند. در بین مردم نیز درباره او بحث زیاده به میان آمد. وای آدمی خوب است می گفتند بعضی ها. دیگران ناراضی شدند نه، او مردم را گمراه می کند می گفتند. اما همه از راهبران یهودیان ترسیده آشکارا درباره او سخنی هم به زبان نمی آوردند. در بین هفته عید عیسی به معبد خدا آمده به تعلیم دادن شروع نمود. راهبران یهودی تعجب کرده می گفتند: از کجا وی اینقدر دانش دارد در صورتی که تعلیم نگرفته است؟ عیسی در جواب آنها گفت: تعلیمات من از خودم نیست، بلکه از کسی است که مرا فرستاده است. کسی که خواست خدا را به جا آوردن می خواهد می فهمد که آیا من از خود می گویم یا این تعلیمات از خداست. هر که از نام خود سخن می گوید برای خود شهرت و جلال می جوید، ولی کسی که برای فرستنده خود شهرت و جلال می جوید راست قول است و در دل او فریب نیست. مگر موسی به شما شریعت را نداده است؟ با وجود این هیچ کدامی شما آن را رعایت نمی کنید. چرا مرا کشتن می خواهید؟ مردم جواب دادند: تو جین داری، کی تو را کشتن می خواهد؟ عیسی با آنها گفت: من تنها یک کاری کردم و شما همه در تعجب ماندید. موسی به شما عنعنه ختنه را فرمود، هرچند که این عنعنه نه از موسی بلکه از اجدادان مانده است.
و شما پسرانتان را حتی در روز شنبه ختنه می کنید. اگر شما برای ویران نشدن شریعت موسی در روز شنبه پسر را ختنه می کرده باشید، پس چرا از من خشمگین می شوید که در روز شنبه انسانی را پر شفا بخشیدم؟ از روی نمود ظاهری حکم نکنید، بلکه از روی عدالت حکم کنید. بعضی از ساکنان اورشلیم گفتند: مگر او همان آدم نیست که او را کشتن می خواهند؟ بینید، او روی راست تعلیم می دهد و کسی به او چیزی نمی گوید. نخواد سرداران قائل شده باشند که او حقیقتاً مسیح است. ما باشیم از کجا بودن این آدم را می دانیم، اما وقتی که تعیین شده خدا می آید، از کجا بودن او را هیچ کس نمی داند. آنگاه عیسی که در معبد خدا مشغول تعلیم دهی بود، خطاب کرده گفت: شما مرا و از کجا بودنم را می دانید؟ من از نام خودم نآمدم. کسی که مرا فرستاده است حق است. شما او را نمی شناسید، ولی من او را می شناسم، چون که من از پیش او آمدم و او مرا فرستاده است. سپس آنها خواستند او را دستگیر کنند، ولی از سبب آنکه وقت او هنوز نرسیده بود، کسی به او دست نرساند. با وجود آن، از بین مردم بسیاری ها با او ایمان آورده می گفتند: وقتی که مسیح می آید، مگر از این آدم بیشتر معجزه نشان داده می تواند؟ فریسیان شنیدند که مردم در بین خود درباره عیسی چنین سخنها را می گویند. بعد آنها و کاهنان کلان برای دستگیر کردن عیسی پاسبانان معبد خدا را فرستادند. آنگاه عیسی گفت: باز کمی وقت با شما میمانم و بعد به نزد فرستنده خود برمی گردم. شما مرا جستجو میکنید، اما نمی یابید. با آن جایی که من می روم شما آمدن نمی توانید. راهبران یهودی به یکدیگر گفتند: او به کجا رفتن می خواهد که ما او را یافته نمی توانیم؟ آیا او برای تعلیم دادن غیر یهودیان به شهرهای آنها رفتن است که مردم ما نیز آنجا زندگی می کنند؟ او سخنان شما مرا می کابید اما نمی یابید و به آن جایی که من می روم شما آمدن نمی توانید گفته چی را در نظر دارد؟ در روز آخرین و مهمترین عید عیسی از جایش برخاسته با آواز بلند اعلان کرد: کسانی که تشنه‌اند نزد من آیند و بنوشند. در نوشتجات گفته شده است که از باطن آن کسی که به من ایمان می آورد دریاهای آب حیات جاری می شوند. او روح را در نظر داشت که هر کی به عیسی ایمان آورد آن روح به وی داده خواهد شد. روح هنوز داده نشده بود، زیرا عیسی هنوز صاحب تمام شهرت و جلال خود نگردیده بود. بعضی از مردم سخنان او را شنیده گفتند: این شخص در حقیقت همان پیغمبر است که ما انتظارش بودیم. این مسیح است می گفتند دیگران. بعضی دیگران می گفتند: مسیح هرگز از جلیل پیدا نمی شود. آخر در نوشتجات گفته شده است که مسیح باید از اولاد شاه داوود و از دهه بیت لحم که زادگاه داوود بود بیاید. اینک در بین مردم درباره عیسی جنجال برخاست. بعضی ها می خواستند که او را دستگیر کنند، لیکن هیچ کس به او دست نرساند. وقتی که پاسبانان به نزد کاهنان کلان و فریسیان برگشتند، از پاسبانان پرسیدند: چرا او را نآوردید؟ پاسبانان جواب دادند: کسی هرگز مانند این شخص سخن نگفته است. فریسیان با آنها گفتند: نخواد او شما را هم گمراه کرده باشد؟ مگر کسی از سرداران یا فریسیان با او ایمان آورده است؟ مردم باشند از شریعت بیخبر و لعنت زدند. اما یکی از آنها، نیکودیموس که پیشتر به نزد عیسی آمده بود، با آنها گفت: آیا از روی شریعتمان ما کسی را نشنیده و کاری کرده اش را معین نکرده
با او حکم میبراریم؟ آنها جواب دادند: چی مگر تو هم از جلیل هستی؟ نوشتجات را بیاموز و میبینی که از جلیل پیغمبر برآمدن نمیتواند. آنگاه همه به خانه هایشان رفتند. باب 8. عیسی باشد به کوه زیتون رفت. سحری بر وقت او باز به معبد خدا آمد. تمام مردم به نزدش آمدند و عیسی نشسته به تعلیم دادن آنها شروع کرد. در این وقت استادان شریعت و فریسیان به نزد او زنی را آوردند که هنگام زنا کردنش دستگیر شده بود. او را در پیش همه گذاشته به عیسی گفتند: ای استاد، این زن هنگام زنا کردنش دستگیر شده است. موسی در شریعت فرموده است که چنین زنان باید سنگسار کرده شوند. تو چی میگویی؟ آنها این سخنان را برای بدام افکندن عیسی گفتند تا که بعد او را عیبدار نمایند. اما عیسی خم شده با انگشتش در روی زمین چیزی می نوشت. از بس که آنها سوال دادن را بس نمی کردند، عیسی برخاسته به آنها گفت: کسی که در بین شما بیگناه باشد، بگذار اولین شده او را با سنگ زند. عیسی باز خم شده در روی زمین می نوشت. مردم این را شنیدند و از کلان سالان سر کرده از پس یکدیگر برآمده رفتند. آنگاه عیسی با زنی که در پیش او ایستاده بود پنهان ماند. او سر خود را برداشته از زن پرسید: ای زن، همه آنها کجا شدند؟ مگر کسی تو را عیبدار نکرد؟ هیچ کس خواجه، گفت آن زن. من هم تو را عیبدار نمی کنم، گفت عیسی. رو و دیگر گناه نکن. عیسی باز به مردم گفت: من نور جهان هستم. کسی که از پس من می رود در تاریکی نمی گردد، بلکه نوری حیات خواهد داشت. فریسیان به او گفتند: تو از نام خودت شهادت می دهی، بنابراین شهادت تو اعتبار ندارد. عیسی با آنها جواب داد: حتی اگر من از نام خودم شهادت دهم، شهادت من اعتبار دارد، زیرا من می دانم که از کجا آمدم و به کجا می روم، ولی شما این را نمی دانید. شما از روی معیار انسانی حکم می کنید، اما من هیچ کس را حکم نمی کنم. اگر من حکم کنم هم، حکم من حق است، چون که من تنها نیستم. پدری که مرا فرستاده است با من است. در شریعت شما هم نوشته شده است که شهادت دو شاهد اعتبار دارد. من از نام خودم شهادت می دهم و پدری که مرا فرستاده است نیز بر من شهادت می دهد. بنابراین آنها پرسیدند: پدری تو کجاست؟ شما نه مرا می شناسید و نه پدرم را. جواب داد عیسی: اگر شما مرا می شناختید، پدری مرا نیز می شناختید. عیسی این سخنان را هنگامی گفته بود که در نزد خزینه معبد خدا تعلیم می داد. ولی کسی او را دستگیر نکرد، چون که وقت و ساعت او حالا نرسیده بود. عیسی باز با آنها گفت: من می روم و شما مرا جستجو می کنید، ولی به سبب گناهتان خواهید مرد. این چنین به آن جایی که من می روم شما آمده نمی توانید. راهبران یهودی گفتند: او به آن جایی که من می روم شما آمده نمی توانید گفته چرا در نظر داشت؟ آیا او خودکشی کردن می خواهد؟ عیسی با آنها گفت:
شما از عالم پایان هستید ولی من از عالم بالا. شما از این جهان هستید ولی من از این جهان نیستم. من به شما گفتم که به سبب گناههایتان خواهید مرد، زیرا اگر ایمان نآورید که این من هستم شما حتما در گناههایتان میمیرید. تو کیستی؟ پرسیدند آنها از عیسی. او جواب داد: من همانم که از اول به شما گفته بودم. من برای عیبدار کردن شما چیزهای زیاد گفته می توانم، ولی کسی که مرا فرستاده است حق است و من آنچه را که از او شنیدم به جهان اعلان می کنم. آنها نفهمیدند که وی با آنها درباره پدر می گفت. اینک عیسی دوام داده گفت: وقتی که پسری آدمی زاد را در صلیب بالا می بردارید می فهمید که این من هستم و از خود هیچ کاری را نمی کنم، فقط آن چیزهایی را می گویم که پدر به من تعلیم داده است. فرستنده من با من است، او مرا تنها نگذاشته است، زیرا من همیشه کاری طبع دلی او را می کنم. بسیار کسان از روی این سخنان با او ایمان آوردند. پس عیسی با آنهایی که با او باور کردند گفت: اگر شما گفته های مرا رعایت کنید شاگردان حقیقی من می شوید و حقیقت را می فهمید و این حقیقت شما را آزاد می کند. آنها گفتند: ما از اولاد ابراهیم هستیم و هرگز غلام کسی نبودیم. پس آزاد خواهید شد گفته چرا در نظر داری؟ عیسی با آنها جواب داد: به شما سخن حق و راست را می گویم. هر کسی که گناه می کند غلام گناه است. غلام اعضای دائمی خاندان نیست، اما پسر همیشه اعضای خاندان می ماند. اگر پسر شما را آزاد کند آن وقت حقیقتاً آزاد خواهید شد. من می دانم که شما از اولاد ابراهیم هستید، با وجود آن شما برای کشتن من تیارید، چون که سخنان مرا قبول نمی کنید. من به شما چیزهایی را می گویم که در نزد پدرم دیدم. شما باشد آن کاری را می کنید که از پدر خود شنیده اید. پدر ما ابراهیم است، با او جواب دادند آنها. عیسی با آنها گفت: اگر شما حقیقتاً از اولاد ابراهیم می بودید کارهای ابراهیم را به جا می آوردید، ولی شما مرا که راستی را از خدا شنیده به شما گفتم کشتن می خواهید. ابراهیم چنین کار را نکرده است. شما کارهای پدر خود را به جا می آورید. ما که حرامزاده نیستیم گفته به غضب آمدند آنها. ما یک پدر داریم که او خدا است. عیسی با آنها جواب داد: اگر خدا پدر شما می بود شما مرا دوست می داشتید، زیرا من از جانب خدا آمدم. من خودسرانه نآمدم، بلکه او مرا فرستاده است. چرا شما سخنان مرا نمی فهمید؟ چون که شما طاقت شنیدن آنها را ندارید. پدر شما شیطان است و شما خواهش های پدر خود را اجرا کردن می خواهید. او از ابتدا آدم کش بود و هیچگاه راست نگفته است، زیرا در او حقیقت نیست. دروغ گفتن به او خاص است. او دروغ می گوید چون که او دروغگوی و پدر همه دروغگوهاست. لیکن از بس که من راست می گویم شما به من ایمان نمی آورید. کدام از شما می تواند مرا در یگان گناه عیبدار کند؟ پس اگر من به شما راستی را گویم چرا به من ایمان نمی آورید؟ کسی که از خدا باشد به کلام خدا گوش می دهد. شما از آن سبب گوش نمی دهید که از خدا نیستید. مردم به او گفتند: مگر ما نگفتیم که تو سامری هستی و جن داری؟ عیسی جواب داد: من جن ندارم، بلکه پدر خود را حرمت می کنم، ولی شما مرا بدنام می کنید. من در جستجوی شهرت و جلال خود نیستم.
کسی دیگری در جستجوی آن است و او حکم کننده می باشد. و شما سخن حق و راست را می گویم. کسی که گفته های مرا اجرا می کند هرگز نخواهد مرد. آنها به وی گفتند اکنون ما انیق فهمیدیم که تو جین داری. اجداد ما ابراهیم مرد و پیغمبران هم مردند، ولی تو می گویی که کسی سخنان تو را اجرا کند هرگز نمی میرد. ابراهیم مرد، مگر تو از او بزرگتر هستی؟ پیغمبران هم مردند، تو خود را کی حساب میکنی؟ عیسی جواب داد اگر من خود را شهرت و جلال می دادم، شهرت و جلال من ارزش نمی داشت. اما مرا پدرم شهرت و جلال می دهد که شما او را خدای خود می خوانید. شما هیچ وقت او را نمی شناختید، ولی من او را می شناسم. اگر من می گفتم که او را نمی شناسم، مانند شما دروغگوی می شدم. ولی من او را می شناسم و گفته های او را بجا می آورم. پدر شما ابراهیم شاد بود که روز آمدن مرا می بیند. وی این روز را دید و خرسند شد. تو هنوز 50 ساله نشده ای و نخواد ابراهیم را دیده باشی، گفتند آدمان. عیسی جواب داد به شما سخن حق و راست را می گویم که هنوز پیش از تولد شدن ابراهیم من هستم. آنگاه آنها برای سنگسار کردن او سنگ گرفتند، ولی عیسی خود را پنهان کرده از معبد خدا برآمده رفت. باب 9. عیسی راه رفته شخصی را دید که کوری مادرزاد بود. شاگردان از عیسی پرسیدند استاد، چرا این کس کور تولد شده است؟ کی گناه کرد؟ خودش یا پدر و مادرش؟ عیسی در جواب گفت او نه به سبب گناه خودش و نه به سبب گناه پدر و مادرش کور تولد شده است. کوری وی برای آن است که کارهای خدا در حیات وی نشان داده شوند. حالا که روز است، ما باید کارهای فرستنده مرا اجرا کنیم. وقتی که شب می شود، کسی کار کردن نمی تواند. تا وقتی که من در جهانم، من نور جهان هستم. این را گفته به زمین تف کرد و آن را به خاک آمیخته گل را به چشمان کور مالید و به او گفت رفته در حوض شیلوه رویت را بشوی. معنای کلمه شیلوه فرستاده است. او رفته رویش را شست و با چشمان بینا برگشت. همسایه های او و کسان دیگری که او را در وقت صدقه پرسیدنش دیده بودند به همدیگر می گفتند آیا این همان شخص نیست که نشسته گدایی می کرد؟ بله این همان شخص است می گفتند بعضی ها. دیگران می گفتند نه او فقط مانند است. آن مرد باشد می گفت که من همان آدم هستم. تو چطور بینا شدی؟ پرسیدند از او. او در جواب گفت مرد با نام عیسی گل ساخته به چشمان من مالید و گفت که به شیلوه رفته رویم را شویم. من رفته رویم را شستم و بینا شدم. او در کجاست؟ پرسیدند آنها. نمیدانم، جواب داد او. همان مردی را که پیشتر کور بود نزد فریسیان بردند. روزی که عیسی گل ساخته چشمان او را شفا داد روز شنبه بود. فریسیان هم از وی پرسیدند که چطور او بینا شد. او جواب داد او به چشمانم گل مالید و من رویم را شستم و اکنون می بینم. بعضی فریسیان گفتند آدمی که این کار را کرده است از جانب خدا نیست، چون که قاعده های روز شنبه را رعایت نمی کند. لیکن دیگران می گفتند مگر شخص گناهکار می تواند چنین معجزه ها را نشان دهد؟ همین طور در میان آنها بحث و مناظره به وجود آمد.
آنها باز از کور پرسیدند: تو درباره وی چی گفته می توانی؟ آخر وی چشمان تو را بینا کرد کو؟ او پیغمبر است، جواب داد آن مرد. آنها تا دمی که پدر و مادر آن کور را دعوت نکردند باوری نداشتند که این آدم پیشتر کور بود و بعد بینا شد. بعد از دعوت کردن از آنها پرسیدند: این پسری شماست؟ شما میگویید که او کور تولد شده بود، پس چطور او حالا دیده میتواند؟ پدر و مادر وی جواب دادند: ما میدانیم که این پسری ماست و کور تولد شده بود، اما نمیدانیم که چطور او حالا بینا شده است و نمیدانیم که چشمان او را کی شفا داده است. از خودش پرسید. او کلانسال است و خودش درباره خود گفته میتواند. پدر و مادر او از ترس راهبران یهودی چنین جواب دادند، زیرا راهبران یهودی چنین قرار کردند: هر کی عیسی را تعیین شده خدا گوید از جماعت خانه پیش کرده می شود. برای همین پدر و مادر وی هم گفتند که او به وایه رسیده است. از خودش پرسید. اینک شخصی را که کور بود بار دیگر جیغ زده با او گفتند: با خدا قسم خور که حقیقت را میگویی. ما میدانیم که آن شخص گناهگار است. گناهگار است یا نه من نمیدانم، جواب داد او. همینش را میدانم که من کور بودم و اکنون میبینم. آنها باز پرسیدند: او به تو چیکار کرد؟ چطور چشمانی تو را بینا کرد؟ من به شما گفته بودم ولی شما گوش نکردید، جواب داد او. چرا باز شنیدن میخواهید؟ شاید شما هم شاگرد او شدنی هستید. آنها او را دشنام داده گفتند: تو خودت شاگرد او هستی ولی ما شاگردان موسی هستیم. ما میدانیم که خدا با موسی گپ زده است ولی درباره این آدم حتی از کجا بودنش را نمیدانیم. آن مرد در جواب گفت: عجیب است که شما از کجا بودن او را نمیدانید، حال آنکه او چشمان مرا بینا کرد. ما میدانیم که خدا دعای گناهکاران را نمیشنود، فقط آنهای را میشنود که خدا ترس هستند و خواست او را اجرا میکنند. از قدیم هیچ کس نشنیده است که کسی کوری مادرزاد را بینا کرده باشد. اگر او از جانب خدا نمی آمد او هیچ چیز کرده نمی توانست. آنها با او جواب دادند: تو پره در گناه تولد شده ای و باز ما را تعلیم می دهی. این را گفته او را از جماعت خانه بیرون راندند. وقتی عیسی فهمید که آن مرد را بیرون راندند وی را یافته پرسید: تو به پسر آدمی زاد ایمان داری؟ او جواب داد: خواجه به من بگو که او کیست تا به او ایمان آورم. تو او را دیده ای؟ گفت عیسی: او همان کسی است که حالا با تو گپ میزند. ای خواجه ایمان دارم، جواب داد او و به عیسی سجده کرد. عیسی گفت: من به این جهان برای حکم کردن آمدم تا آنهایی که کور هستند بینا شوند و آنهایی که بینا هستند کور شوند. بعضی فریسیانی که نزد او ایستاده بودند این سخنان را شنیده به او گفتند: چی به گمانت ما هم کور هستیم؟ عیسی جواب داد: اگر شما کور می بودید در گناه عیبدار نمی شدید، ولی حالا خودتان می گویید که بینا هستید، پس گناهتان در گردن خودتان می ماند. باب 10. عیسی گفت: به شما سخن حق و راست را می گویم. هر کی به آغل گوسفندان نه از در بلکه از جای دیگر گذشته درآید دزد و راهزن است. آنکه از در می درآید چوپان گوسفندان است. دربان در را برای او می گشاید و گوسفندان صدای او را می شنوند.
او گوسفندان خود را نام به نام فریاد کرده بیرون می برارد. بعد بیرون برآوردن همه گوسفندانش خود پیش آنها روانه می شود و گوسفندان از پس او می روند، چون که آواز او را می شناسند. گوسفندان از قفای کسی بیگانه نمی روند، بلکه از او می گریزند، چون که آواز کسی بیگانه را نمی شناسند. عیسی با آنها این مثل را نقل کرد، اما آنها معنای گفتهایش را نفهمیدند. اینک عیسی باز با آنها گفت: به شما سخن حق و راست را می گویم که من برای گوسفندان در هستم. همه آنهایی که پیش از من آمده بودند دزد و راهزن هستند، لیکن گوسفندان آنها را گوش نکردند. من در هستم. هر کسی که به واسطه من می درآید نجات می یابد. او هم می درآید و هم می براید و برای خود چراگاه پیدا می کند. دزد فقط برای دزدیدن، کشتن و نابود کردن می آید. من آمدم که گوسفندانم حیات داشته باشند و حیاتشان فراوان باشد. من چوپان نیک هستم. چوپان نیک جان خود را برای گوسفندان فدا می کند. مردکار که چوپان نیست و گوسفندان از آن او نیستند، برای من نزدیک شدن گرگ را بیند، گوسفندان را مانده می گریزد و گرگ با آنها در افتاده آنها را پراکنده می کند. مردکار از آن سبب می گریزد که پروای گوسفندان را ندارد. من چوپان نیک هستم. من گوسفندان خود را می شناسم و آنها مرا می شناسند، چنان که پدر مرا می شناسد و من پدر را می شناسم. من جان خود را برای گوسفندان فدا می کنم. من گوسفندان دیگری هم دارم که از این عاقل نیستند و من باید آنها را نیز بیارم. آنها با آوازم گوش می کنند و آنگاه یک رمه با یک چوپان خواهد شد. پدر برای آن مرا دوست می دارد که من جان خود را فدا می کنم تا باز آن را به دست آورم. هیچ کس جان مرا از من نمی گیرد. من آن را با اختیار خود فدا می کنم. من قدرت دارم که آن را فدا کنم و قدرت دارم که آن را باز به دست آورم. این فرمان را من از پدرم گرفتم. از سبب این سخنان در بین مردم بار دیگر جنجال به وجود آمد. بسیاری از آنها می گفتند: او جین دارد و از عقل بیگانه شده است. چرا به سخنان او گوش می دهید؟ این سخنان شخص جین زده نیستند. ناراضی شدند دیگران: مگر جین چشمان کور را بینا کرده می تواند؟ زمستان فرا رسید. در اورشلیم عید خاطره پاکشوی معبد خدا بود. عیسی در حولی معبد خدا در ایوان سلیمان می گشت. یهودیان او را میانگیر کرده پرسیدند: تا کی ما را در دودیلگی نگاه می داری؟ به ما روی راست بگو که تو مسیح هستی یا نه؟ عیسی با آنها جواب داد: من به شما الکی گفته بودم، ولی شما به من باور نمی کنید. آن کارهایی که من از نام پدر خود اجرا می کنم درباره من شهادت می دهند، اما شما به من ایمان نمی آورید، زیرا شما از جمله گوسفندان من نیستید. گوسفندان من آواز مرا می شنوند. من آنها را می شناسم و آنها از پس من می آیند. من به آنها حیات ابدی می بخشم و آنها هرگز نابود نمی شوند و کسی نمی تواند آنها را از دست من بگیرد. پدر من که آنها را به من بخشیده است از همه بزرگتر است و هیچ کس آنها را از دست پدر من کشیده گرفتن نمی تواند. من و پدرم یک هستیم. یهودیان باز برای سنگسار کردن او سنگ برداشتند. عیسی با آنها گفت: من به شما از جانب پدر بسیار کارهای نیک نشان دادم. پس برای کدام از آنها شما مرا سنگسار کردن می خواهید؟ آنها با او جواب دادند: ما تو را نه برای کارهای نیکت سنگسار کردن می خواهیم،
بلکه برای کفر گفتنت، چون که تو انسان هستی و خود را خدا میکنی. عیسی جواب داد: مگر در نوشتجاتی که شما میخوانید نوشته نشده است من میگویم که شما خدایان هستید؟ نوشتجات باشد هیچ وقت بیکار کرده نمی شود. پس اگر خدا کسانی را که با آنها سخنانش روانه شدند خدایان نامیده باشد، چطور شما سخنی گفتم را که من پسر خدا هستم کفر میگویید؟ حال آنکه پدر مرا انتخاب کرده به جهان فرستاده است. اگر من کارهای پدرم را به عمل نآورم به من ایمان نآورید، لیکن اگر من آنها را به عمل آورم هرچند به من ایمان نآورید هم به کارهای من ایمان آورید، تا بدانید و بفهمید که پدر در من است و من در پدر هستم. آنها بار دیگر خواستند او را دستگیر کنند، ولی او خود را از دست آنها رها کرد. عیسی باز به آن طرف دریای اردن که یحیی در آنجا پیشتر مردم را تعمید میداد رفته در همانجا ماند. مردم زیاد پیش او آمدند. آنها می گفتند که یحیی هیچ معجزه نشان نداده بود، ولی همه سخنانی که یحیی درباره این شخص گفته بود درستند. آنگاه شماره بسیاری آدمان در آنجا به عیسی ایمان آوردند. باب 11. مردی که العازار نام داشت بیمار شد. او از دهه بیت عنیا بود که در آن مریم با خواهرش مرتا زندگی میکرد. مریم همان زنی بود که به پایهای خداوند عیسی عطریاد مالیده آنها را با موی سر خود خشک کرده بود. العازار بیمار برادر او بود. خواهران العازار به عیسی چنین خبر فرستادند: ای خواجه، آن کسی که تو دوست می‌داری بیمار است. عیسی این خبر را شنیده گفت: این بیماری نه برای مرگ، بلکه برای شهرت و جلال خدا و برای آن است که پسر خدا به واسطه آن شهرت و جلال خود را نشان دهد. عیسی مرتا و خواهر او و العازار را دوست می داشت، ولی از بیماری العازار خبردار شده باشد هم باز 2 روز دیگر در جایی که بود ماند. بعد به شاگردانش گفت: بیایید به یهودیه برمیگردیم. استاد، گفتند شاگردان او، نوکک مردم تو را سنگسار کردن میخواستند و تو باز به آنجا رفتنی هستی. عیسی با آنها جواب داد: مگر روز از 12 ساعت عبارت نیست؟ کسانی که روزانه راه می روند پیشپا نمی خورند، چون که روشنایی این جهان را می بینند. اما کسانی که شبانه راه می روند پیشپا می خورند، چون که روشنی ندارند. عیسی این را گفته دوام داد: دوست ما العازار خوابیده است، لیکن من رفته او را بیدار می کنم. شاگردان به او گفتند: خواجه، اگر او خواب رفته باشد صحت می شود. عیسی مرگ العازار را در نظر داشت، اما آنها فکر می کردند که او درباره خواب عادی گپ می زند. آنگاه عیسی آشکارا با آنها گفت: العازار مرده است، ولی من برای شما خرسندم که در آنجا نبودم، تا که ایمان شما به من قوی تر گردد. حالا باشد بیایید نزد او می رویم. آنگاه توما که او را باز دوگانیک می نامیدند به شاگردان دیگر گفت: بیایید ما هم می رویم تا همراه او بمیریم. وقتی که عیسی به آنجا رسیده آمد، او فهمید که العازار الکی 4 روز در قبر است. دهه بیت عنیا از اورشلیم دور نبود، تقریباً در مسافه 3 کیلومتر جایگیر بود. بنابراین بسیاری از یهودیان به نزد مرتا و مریم آمدند تا که برای مرگ برادرشان همدردیشان را اظهار نمایند.
مرتا چون خبری به نزد آنها آمده ایستادن عیسی را شنید، به پیشواز او بیرون برآمد، ولی مریم در خانه ماند. مرتا به عیسی گفت: خواجه، اگر تو در اینجا می بودی برادرم نمی مرد. اما می دانم که حالا هم هرچی از خدا طلب کنی به تو می دهد. برادرت زنده می شود. گفت به او عیسی: می دانم که در روز قیامت هنگام زنده شدن مردگان وی هم زنده می شود. جواب داد مرتا. عیسی گفت: من همانی هستم که مردگان را زنده می کند و حیات می بخشد. کسی که به من ایمان دارد بمیرد هم زنده می شود. این چنین هر کسی که در من زندگی می کند و به من ایمان می آورد هرگز نمی میرد. تو به این باور می کنی؟ بله خواجه، جواب داد مرتا. من باور می کنم که تو مسیح و پسر خدا هستی که باید به جهان آید. این را گفته مرتا رفت و خواهر خود مریم را جیغ زده فقط به او گفت: استاد آمده است و تو را دعوت می کند. مریم این را شنیده زود از جایش برخیست و به نزد عیسی رفت. عیسی هنوز به دیه ندر آمده بود، بلکه در همان جای ماند که مرتا به پیشوازش برآمده بود. در خانه همراه مریم یهودیانی بودند که او را دلبرداری می کردند. وقتی آنها دیدند که مریم زود از جایش خسته از خانه برآمد، گمان کردند که وی به سر قبر رفته گریه می کند و از پس او روانه شدند. وقتی مریم به آن جایی که عیسی بود آمده او را دید، خود را پیش پایهایش پرتافته گفت: خواجه، اگر تو در اینجا می بودی برادرم نمی مرد. وقتی عیسی مریم و آدمانی همراهش آمده را گریان دید، آهی المناک کشید و دلش پر از خشم و غم شده گفت: شما او را در کجا گذاشتید؟ آنها جواب داده گفتند: رفتیم خواجه، نشان می دهیم. از چشمان عیسی اشک جاری شد. آنگاه یهودیان گفتند: ببینید که او چقدر العازار را دوست می داشت. لیکن بعضی آنها گفتند: او که چشمان کور را بینا کرده بود، مگر کاری کرده نمی توانست که العازار هم نمرد. عیسی باری دیگر پر از خشم و غم شده به سر قبر آمد. این یک غار بود که در درآمدگاه آن سنگ گذاشته شده بود. سنگ را دور کنید، گفت عیسی. مرتا خواهر شخص مرده به او گفت: خواجه، آخر از مردن او الکی 4 روز گذشته است و بوی گرفته است. عیسی به او گفت: مگر من به تو نگفته بودم که اگر ایمان آوری شهرت و جلال خدا را میبینی؟ سنگ را دور کردند. عیسی به بالا نگاه کرده گفت: ای پدر، شکر تو را میکنم که دعای مرا شنیدی. من میدانستم که تو همیشه دعای مرا میشنوی، ولی این را به خاطر مردمی که در اینجا ایستادند گفتم، تا آنها ایمان آورند که مرا تو فرستاده ای. این را گفته با آواز بلند خطاب کرد: ای العازار، بیرون برآ. مرده که دست و پایهایش با کفن و رویش با رویمال پیچانده شده بود از قبر برآمد. عیسی با آنها گفت: دست و پایهای او را گشایید تا که راه رود. بسیاری از یهودیانی که نزد مریم آمده بودند معجزه عیسی را دیده به او ایمان آوردند. اما بعضی از آنها به پیش فریسیان رفته درباره کارهای عیسی خبر دادند. آنگاه کاهنان کلان و فریسیان مجلس شورای پیران را جمع کرده گفتند: چیکار میکنیم؟ این آدم معجزه های زیاد نشان میدهد. اگر ما اجازت دهیم که او کار خود را دوام دهد، همه به او ایمان می آورند. آن وقت رومیان آمده معبد ما را و هم خلقمان را نیست می کنند. یکی از آنها با نام قیافا که در آن سال سرکاهن بود گفت: شما هیچ چیز را نمی فهمید، مگر عیان نیست که اگر بجای تمام مردم 1 نفر بمیرد بهتر است از آن که تمام خلق نابود شود. قیافا این را به اختیار خود نگفت،
بلکه چون در همان سال سرکاهین بود، او چنین پیشگویی کرد که عیسی برای خلق می میرد. ولی نه تنها برای خلق یهودیان، این چنین برای متحد گرداندن تمام فرزندان خدا که در روی زمین پراکندند می میرد. از همان روز سر کرده آنها راه چطور کشتن عیسی را فکر می کردند. از این سبب عیسی دیگر در یهودیه آشکارا نمی گشت. وی از آنجا به افرایم نام شهری که در نزدیکی بیابان جایگیر شده بود رفته با شاگردانش در همانجا ماند. عید نجات یهودیان نزدیک می شد و از گوشه و کنار مملکت مردمی زیاد به اورشلیم روانه شدند تا پیش از سر شدن عید رسم و آیین پاکشوی را به جا آورند. آنها در جستجوی عیسی بودند و در معبد خدا از هم دیگر می پرسیدند: چی فکر دارید؟ او به عید نمی آید؟ زیرا کاهنان کلان و فریسیان فرمان برآوردند که اگر کسی در کجا بودن عیسی را داند باید به آنها خبر دهد تا که او را دستگیر کنند. باب 12. شش روز پیش از سر شدن عید نجات، عیسی به بیت عنیا به خانه همان العازر که عیسی او را زنده کرده بود آمد. به خاطر او ضیافت برپا کردند. مرتا خدمت میکرد و العازر با همراهی عیسی و مهمانان دیگر در سر دسترخوان نشسته بودند. مریم باشد یک شیشه روغن اطرفشان نهایت قیمت بها را گرفته به پایهای عیسی مالید و با مویهایش پایهای او را خشک کرد. خانه را بوی معطر فرا گرفت. همین وقت یهودای اسکریوت، یکی از شاگردان که در آینده به عیسی خیانت میکند، گفت: چرا این عطریات را به 300 دینار نفروختند و پولش را به کمبغلان تقسیم نکردند؟ او خزینه دار بود و برای منفعت خود از آنجا پول می گرفت. بنابراین او نه از سبب غم کمبغلان را خوردند، بلکه به سبب دزد بودنش آن سخنان را گفت. ولی عیسی در جواب گفت: مریم را آرام گذار. وی این عطریات را برای روز دفن من نگاه داشته است. کمبغلان همیشه با شما هستند، ولی من همیشه با شما نیستم. در عین حال بسیاری از اهالی یهودیه در بیت عنیا بودن عیسی را دانسته به آنجا رفتند. ولی آنها نه فقط به خاطر عیسی بلکه برای دیدن العازر هم که عیسی او را زنده کرده بود به آنجا رفته بودند. آنگاه کاهنان کلان قرار دادند که العازر را هم بکشند، زیرا به خاطر او مردم زیاد یهودیه از آنها رو گردانده به عیسی ایمان می آوردند. روز دیگر مردم سرشماری که به عید آمده بودند شنیدند که عیسی به اورشلیم آمده ایستاده است. آنگاه آنها شاخه های درخت نخل را همچون رمز شادی به دست گرفته و پیشواز او برآمدند و فریاد می کردند: شأن و شرف به خدا، برکت یابد کسی که به نام خداوند می آید، برکت یابد شاه اسرائیل. عیسی خر را یافته به آن سوار شد، زیرا در نوشتجات چنین گفته شده است: نترسید ای ساکنان شهر اورشلیم، انا شاه شما سواره خر آمده ایستاده است. شاگردان او این را آن وقت نفهمیدند، ولی هنگامی که عیسی با تمام شهرت و جلال خدا صاحب شد آنها به یاد آوردند که در نوشتجات همه این درباره اش نوشته شده بود و با او همین طور هم روی داد. مردمی که در پیششان عیسی العازر مرده را از قبر جیغ زده
زنده کرده بود، پهن کردن این خبر را دوام می دادند. از سبب شنیدن این معجزه توده زیادی آدمان به پیشواز او برآمدند. اما فریسیان به یکدیگر گفتند: می‌دانید از دستمان هیچ کار نمی آید. انا بینید تمام جهان از پی او می رود. در بین آنهایی که برای سجده به عید آمده بودند غیر یهودیان هم بودند. آنها به نزد فیلیپوس که از اهل بیت سیدای جلیل بود آمده گفتند: خواجه، ما می خواهیم که عیسی را بینیم. فیلیپوس رفته این را به اندریاس خبر داد و بعد هر دویشان رفته به عیسی گفتند. عیسی جواب داد: وقت و ساعت آن رسیده است که تمام شهرت و جلال پسر آدمی زاد آشکار گردد. به شما سخن حق و راست را می گویم. تا دانه گندم به زمین افتیده نمیرد و یک دانه تنها می ماند، اما اگر بمیرد حاصل زیاد می آورد. کسی که حیاتش را عزیز دارد آن را از دست می دهد، ولی کسی که در این دنیا از حیات خود نفرت کند آن را برای حیات ابدی نگاه می دارد. هر کی به من خدمت می کند باید از پسم آید و هر جایی که من هستم خدمتگارم نیز همانجا می شود. کسی را که به من خدمت می کند پدرم سرفراز می نماید. جانم حالا در عذاب است و چی گویم؟ بگویم که پدر مرا از این ساعت خلاص کن، ولی من محض برای همین ساعت آمدم. ای پدر، نام خود را شهرت ده. آنگاه از آسمان صدای شنیده شد: الک شهرت دادم و باز هم شهرتی بیشتر می دهم. توده مردم که در آنجا ایستاده بودند این آواز را شنیده بعضیشان گفتند که این صدای رعد و برق بود. دیگران گفتند که فرشته با او سخن گفت. عیسی در جواب آنها گفت: این صدا نه به خاطر من بلکه به خاطر شما بود. اکنون وقت حکم شدن این جهان است. حالا حکمران این جهان بیرون رانده می شود. وقتی که من از زمین بالا برداشته می شوم همه را به سوی خود می کشم. با این سخنان او اشاره می کرد که چه طرز جان می دهد. مردم جواب دادند: ما از نوشتجات می دانیم که مسیح تا ابد زنده می ماند. پس چی طور می گویی که پسر آدمی زاد باید بالا برداشته شود؟ آخر پسر آدمی زاد کیست؟ عیسی با آنها گفت: باز مدت کوتاه نور با شما می ماند. هنوز که نور دارید راه روید تا که تاریکی شما را فرا نگیرد. زیرا هر که در تاریکی راه می رود نمی داند که کجا می رود. پس هنوز که نور با شماست با آن ایمان آورید تا که پسران نور شوید. عیسی این را گفته آن جای را مانده رفت و از نظر آنها غایب شد. با وجود آنکه عیسی در حضور آنها معجزات بسیار نشان داد آنها با او ایمان نآوردند. اشعیا پیغمبر گفته بود: ای خداوند، کیست که با پیام ما باور کرده است؟ قدرت خدا با کی آشکار گردیده است؟ این پیشگویی همین طور اجرا شد. این چنین آنها باز از آن سبب ایمان آورده نتوانستند که اشعیا پیغمبر چنین هم گفته بود: خدا چشمان آنها را نابینا و عقل آنها را تیره کرده است تا که آنها با چشمان خود نبینند و با عقل خود درک نکنند وگرنه به من رو می آوردند تا من آنها را شفا دهم. اشعیا برای آن چنین گفته بود که شهرت و جلال عیسی را دید و درباره او سخن گفت. به هر حال بسیاری آدمان حتی از بین منصبداران نیز به عیسی ایمان آوردند، ولی از ترس فریسیان آشکارا به این اقرار نمی شدند که مبادا آنها را از جماعت خانه ها پیش نکنند.
زیرا آنها نظر به تعریفی که از جانب خدا است تعریف انسانی را زیادتر دوست داشتند. عیسی با آواز بلند خطاب کرد: هر کی به من ایمان آورد، نه به من بلکه به کسی که مرا فرستاده است ایمان می آورد. هر کی مرا می بیند آن کسی را می بیند که مرا فرستاده است. من همچون نور به جهان آمدم تا هر کی به من ایمان آورد در تاریکی نماند. من هیچ کسی را که سخنان مرا می شنود و اجرا نمی کند حکم نخواهم کرد، چون که من نه برای حکم کردن جهان بلکه برای نجات دادن آن آمدم. کسی که مرا انکار می کند و سخنان مرا قبول نمی کند وی الکی حکم کننده دارد. در روز قیامت آن سخنان که من گفتم او را حکم می کنند، چون که من از خود سخن نگفتم بلکه پدری که مرا فرستاده است چی گفتن و چگونه سخن گفتنم را فرمان داده است. و من می دانم که فرمان او حیات ابدی می بخشد. بنابراین من تنها آنچه را می گویم که پدر به من گفته است. باب 13. یک روز پیش از عید نجات عیسی دید که وقت و ساعتی از این دنیا گذشتن و به پیش پدرش رفتن او رسیده است. او در این دنیا آدمان خود را دوست می داشت و محبتش نسبت به آنها تا آخر پایدار بود. شیطان الکی به دل یهودای پسر شمعون اسخریوت فکری در حق عیسی خیانت کردن را جا کرده بود. عیسی می دانست که پدر همه چیز را به دست او سپاریده است و او از جانب خدا آمده به پیش خدا برمی گردد. از این رو هنگام خوراک شام او از سر دسترخوان برخسته جامه‌اش را کشید و میان خود را با سچاق بست. پس به تغاره آب ریخته به شستن و با سچاق در میان بسته‌اش خشک کردن پایهای شاگردان شروع کرد. او به نزد شمعون پتروس آمد و شمعون پتروس گفت: خواجه، مگر تو پایهای مرا شستنی هستی؟ عیسی جواب داد: حالا تو کاری کرده ایستادم را نمی فهمی، بعدتر می فهمی. آنگاه پتروس به او گفت: هرگز پایهای مرا نمی شویی. عیسی جواب داد: اگر نشویم تو با من هیچ مناسبت نخواهی داشت. شمعون پتروس در جواب گفت: خواجه، پس نه فقط پایهایم را بلکه دستان و سرم را نیز بشوی. برای کسی که بدنش را شسته است تنها پایهایش را شستن لازم است، چون که او کاملا پاک است. گفت عیسی: شما هم پاک هستید ولی نه همه، زیرا او می دانست که در حقش کی خیانت می کند و برای همین گفت که نه همه پاک هستند. بعد از آن که پایهای آنها را شست لباسش را پوشید و باز به سر دسترخوان نشسته گفت: آیا می دانید که من برایتان چی کار کردم؟ شما مرا استاد و خواجه می نامید و این درست است، چون که من همانم. پس اگر من که خواجه و استاد شما هستم پایهای شما را شسته باشم، شما نیز باید پایهای یکدیگر را بشویید. من به شما نمونه عبرت شدم که شما عیناً به مثلی که من نسبت به شما رفتار کردم رفتار کنید. به شما سخن حق و راست را می گویم که خدمتگار از خواجه خود و شخص فرستاده شده از فرستنده خود بزرگتر نیست. اکنون که شما این چیزها را می دانید
خوشبخت می شوید اگر آنها را به عمل آورید. من نه درباره همه شما می گویم. من کسانی انتخاب کرده ام را می دانم. ولی بگذار سخنان نوشتجات به عمل آیند. کسی که نان مرا می خورد بر ضد من برخاسته است. این را حالا پیش از روی دادنش به شما می گویم تا که هنگامی به عمل آمدن این حادثه ایمان آورید که این من هستم. به شما سخن حق و راست را می گویم. هر کی فرستاده مرا قبول کند مرا قبول می کند و هر کی مرا قبول کند فرستنده مرا قبول می کند. چون عیسی این سخنان را گفت، روحاً به اضطراب آمده اعلان کرد: به شما سخن حق و راست را می گویم، یکی از شما به من خیانت می کند. شاگردان به یکدیگر نگاه کرده در حیرت ماندند که او این را درباره کی گفته باشد. یکی از شاگردان که عیسی او را دوست می داشت در پهلوی او تکیه کرده نشسته بود. شمعون پتروس با او اشاره کرد تا از عیسی بپرسد که او این را درباره کی گفت. آن شاگرد به عیسی نزدیکتر شده پرسید: خواجه، این کیست؟ عیسی جواب داد: لقمه نان را در کاسه تر کرده به کسی دهم، همان است. بعد لقمه نان را تر کرده به یهودای پسر شمعون اسخریوت داد. همین که یهودا لقمه نان را گرفت، شیطان به وجود او داخل شد. عیسی با او گفت: آن نیتی را که در دل داری زودتر اجرا بکن. هیچ کسی از آنهایی که در سر دسترخوان بودند نفهمیدند که برای چی عیسی با او این سخن را گفت. از بس که خزینه پول در دست یهودا بود، بعضی ها گمان کردند که عیسی با او فرمود تا هرچی برای عید لازم است برایشان بخرد یا که به بینوایان چیزی بدهد. یهودا نان را گرفته همان زمان بیرون برآمد. شب بود. وقتی که او بیرون برآمد، عیسی گفت: اکنون پسری آدمی زاد شهرت و جلال یافت و خدا نیز به واسطه او شهرت و جلال یافت. از بس که خدا در او شهرت و جلال یافت، پس خدا نیز او را همراه خود شهرت و جلال می دهد و این را به زودی می کند. ای فرزندانم، مدتی کم مانده است که من همراه شما می مانم. شما مرا جستجو خواهید کرد، ولی چطوری که به رهبران یهودی گفته بودم، اکنون به شما نیز می گویم: به آن جایی که من می روم شما آمده نمی توانید. من به شما فرمانی نو می دهم که یکدیگر را دوست دارید، همان طوری که من شما را دوست داشتم. شما نیز یکدیگر را دوست دارید. اگر نسبت به یکدیگر محبت داشته باشید، همه خواهند فهمید که شما شاگردان من هستید. شمعون پتروس از او پرسید: خواجه، تو به کجا می روی؟ به جایی که من می روم تو حالا از پس من آمده نمی توانی، جواب داد عیسی، اما بعدتر خواهی آمد. پتروس با او گفت: خواجه، چرا من حالا از پس تو رفته نمی توانم؟ من تیارم جان خود را برای تو فدا کنم. عیسی جواب داد: جانت را فدای من می کنی؟ به تو سخن حق و راست را می گویم. پیش از آن که خروس جیغ زند تو 3 بار مرا انکار خواهی کرد. باب 14. عیسی سخنش را دوام داده گفت:
بگذار دلهایتان را غم و غصه فرا نگیرد. به خدا ایمان آورید و به من نیز ایمان آورید. در خانه پدر من حجره ها بسیارند. اگر چنین نمی بود مگر من به شما می گفتم که رفته برای شما جای تیار می کنم. وقتی که من می روم و برای شما جای تیار می کنم، برگشته شما را پیش خود می برم تا در جایی که من هستم شما هم باشید. شما راه را به آن جایی که من می روم می دانید. آنگاه توما به او گفت: خواجه، ما نمی دانیم که تو به کجا می روی. پس راه را از کجا دانسته می توانیم؟ عیسی به او گفت: من راه، حقیقت و حیات هستم. هیچ کس پیش پدر نمی آید مگر اینکه فقط به واسطه من. مادامی که شما مرا می شناسید، پدرم را هم می شناسید. از امروز اعتباراً شما او را می شناسید و او را دیده اید. خواجه گفت به او فیلیپوس: پدر را به ما نشان ده و این برای من کفایه است. عیسی در جواب گفت: من اینقدر همراه شما بودم و تو فیلیپوس مرا تا حال نمی شناسی؟ هر کی مرا دیده باشد پدر را دیده است. پس چگونه تو پدر را به ما نشان ده می گویی؟ مگر باور نمی کنی که من در پدر هستم و پدر در من است؟ سخنانی را که من به شما می گویم از خودم نمی گویم. پدرم که در من است کارهای خود را اجرا می کند. به من باور کنید که من در پدر هستم و پدر در من است. وگرنه به خاطر آن کارهایی که می کنم باور کنید. به شما سخن حق و راست را می گویم. هر شخصی که به من ایمان آورد کارهایی را که من می کنم او هم می کند. آن شخص این چنین کارهایی از آن بزرگتری را می کند، چون که من به نزد پدرم می روم. این چنین هر چی را که از نام من طلب کنید من اجرا می کنم، تا که شهرت و جلال پدر در پسر نمایان گردد. اگر به نامم چیزی را از من طلب کنید من آن را اجرا خواهم کرد. اگر شما مرا دوست دارید فرمانهای مرا اجرا می کنید. آنگاه من از پدرم خواهش می کنم و او به شما پشتیبانی دیگری را می دهد که تا ابد با شما می ماند. این روح راستی است که جهان او را قبول کردن نمی تواند، چون که او را نه می بیند و نه می شناسد. ولی شما او را می شناسید، چون وی همراه شما است و در وجود شما می شود. من شما را بی پرستار نمی گذارم، به نزد شما بر می گردم. به نزدیکی جهان مرا دیگر نمی بیند، ولی شما مرا خواهید دید. از بس که من زنده ام شما هم زنده خواهید بود. در آن روز خواهید دانست که من در پدرم هستم و شما در من هستید و من در شما. هر کی با فرمانهای من راضی شود و آنها را اجرا کند وی کسی است که مرا دوست می دارد، و هر کی مرا دوست دارد او را پدر من هم دوست می دارد. من نیز او را دوست می دارم و خود را به او آشکار می کنم. یهودای دیگر، نه آن یهودای اسکریوت، گفت: خواجه، این چطور می شود که تو خود را به ما ظاهر می کنی اما نه به جهان؟ عیسی در جواب او گفت: هر کی مرا دوست دارد کلام مرا رعایت می کند. آنگاه پدر من هم او را دوست می دارد. ما پیش او می آییم و همراه او زندگی می کنیم. کسی که مرا دوست نمی دارد سخنان مرا اجرا نمی کند. آن سخنی که شما می شنوید از من نیست، بلکه سخن پدر است که مرا فرستاده است. من این سخنان را به شما هنوز که با شما هستم می گویم.
ولی پشتیبان روح القدس که او را پدر از نام من به شما میفرستد همه چیز را به شما یاد میدهد و هر سخنی مرا به شما خاطر رسان میکند. من آرامی را با شما میمانم، آرامی خودم را به شما میدهم. من آن را به شما نه به آن طوری میدهم که جهان میدهد. غم و غصه را از دلهایتان دور کنید و هراسان نشوید. شما الکی سخنانی گفته مرا شنیده بودید که من میروم و به نزد شما بر میگردم. اگر مرا دوست می داشتید خرسند می شدید که من به پیش پدر می روم، زیرا پدر از من بزرگتر است. من این را پیش از به عمل آمدنش به شما گفتم تا وقتی که این حادثه به عمل می آید ایمان آورید. من دیگر وقتی دراز با شما گپ نمی زنم، چون که حکمران این جهان یعنی شیطان آمده ایستاده است. وی بر من هیچ قدرتی ندارد، ولی من از روی فرمان پدر که به من داده است این کار را می کنم تا جهان بداند که من پدر را دوست می دارم. برخیزید بیایید از اینجا می رویم. باب 15. عیسی سخنش را دوام داده گفت: من تاک حقیقی هستم و پدری من تاک پرور است. هر شاخه را که در من حاصل نمی دهد او بریده می پرتاید و هر شاخه حاصل دهنده را خامتاک می کند تا میوه بیشتری به بار آورد. شما الکی به واسطه سخنانی که من به شما گفتم پاک شده اید. در من بمانید چنان که من در شما هستم. همان طور که شاخه اگر در تاک نباشد از خود حاصل به بار آوردن نمی تواند، همچنین شما نیز اگر در من نمانید از خود ثمر آوردن نمی توانید. من تاک هستم و شما شاخه ها هستید. تنها آنهایی که در من هستند و من در آنها هستم حاصلی فراوان به بار می آورند، چون که به من شما هیچ کاری کرده نمی توانید. هر کی در من نماند مثل شاخه پرتافته شده بعد خشک می شود. چنین شاخه ها را جمع کرده به آتش می پرتایند و می سوزانند. اگر شما در من بمانید و سخنان من در شما بمانند، هر چیزی را که طلب کنید برایتان اجرا می شود. پدری من با آن شهرت و جلال می یابد که شما ثمری زیاد می آورید و با این نشان می دهید که شاگردان من هستید. چطوری که پدر مرا دوست می دارد همان طور من هم شما را دوست می دارم. در محبت من زندگی کنید. من فرمانهای پدرم را اجرا کردم و در محبتش زندگی می کنم. همان طور شما نیز اگر فرمانهای مرا اجرا کنید در محبت من زندگی می کنید. من این را به شما برای آن گفتم که شادی من در شما باشد و شادیتان کامل گردد. فرمان من این است: چنان که من شما را دوست می دارم همان طور شما یکدیگر را دوست دارید. وقتی که کسی جانش را برای دوستانش فدا می کند از این محبت بزرگتر نیست. اگر فرمانهای مرا اجرا کنید شما دوستان من هستید. من دیگر شما را خدمتگار نمی نامم، زیرا خدمتگار نمی داند که خواجه او به چی کار مشغول است. لیکن من شما را دوستان خود می خوانم، چون که همه چیزی از پدر شنیدم را به شما گفتم. شما مرا انتخاب نکرده اید، بلکه من شما را انتخاب کرده تعیین نمودم که رفته میوه بیارید که تا ابد میماند. آنگاه هر چی به نام من از پدر طلب کنید او به شما میدهد.
پس فرمان من برای شما این است که همدیگر را دوست دارید. اگر جهان از شما نفرت کند، دانید که پیش از شما از من نفرت داشته بود. اگر شما از این جهان می بودید، جهان شما را همچون از آن خود دوست می داشت. ولی از سبب آنکه من شما را از این جهان انتخاب کرده گرفتم و شما از این جهان نیستید، این جهان از شما نفرت دارد. در خاطر دارید که من به شما چی گفته بودم؟ خدمتگار از خواجه خود بزرگتر نیست. پس اگر مرا غم و آزار داده باشند، شما را نیز غم و آزار می دهند. اگر سخنانی مرا اجرا کرده باشند، سخنانی شما را نیز اجرا می کنند. اما مردم همه این را با شما به خاطر من می کنند، چون که فرستنده مرا نمی شناسند. اگر من به جهان نمی آمدم و با آنها سخن نمی گفتم، آنها گناه نمی داشتند، ولی اکنون برای سفید کردن گناه خود بهانه ندارند. کسی که از من نفرت می کند، از پدر من نیز نفرت دارد. اگر من در بین آنها آن کارهایی را که کسی نکرده است نمی کردم، آنها گناه نمی داشتند، ولی اکنون آنها آن کارها را دیدند و با وجود این از من و هم از پدرم نفرت دارند. این برای اجرا شدن گفته های نوشتجات آنها به عمل می آید که گفته شده است به سبب از من نفرت داشتند. ولی من به شما پشتیبان، یعنی روحی راستی را می فرستم. او از جانب پدر می آید و درباره من شهادت می دهد. این چنین شما هم شهادت می دهید، زیرا شما از روزهای اول با من بودید. باب 16. عیسی دوام داد: من این را به شما برای آن گفتم که به شبهه افتاده گمراه نشوید. شما را از جماعتخانه ها پیش می کنند، حتی چنان زمان فرا می رسد که کشندگان شما فکر می کنند که با این کارشان به خدا خدمت می کنند. آنها از سبب آن چنین رفتار می کنند که نه پدر و نه مرا می شناسند. اما من این چیزها را به شما برای آن گفتم که هنگام رسیدن این وقت شما به خاطر آرید که من درباره آنها به شما گفته بودم. از اول درباره این چیزها به شما نگفتم، چون که همراه شما بودم. اکنون پیش آن کسی می روم که مرا فرستاده است. ولی هیچ کسی از شما به من سوال نمی دهد که تو به کجا می روی، چون که سخنان من دلهای شما را پر از غم کردند. اما من به شما راست می گویم، رفتن من برای فایده شماست. زیرا اگر من نروم، پشتیبان پیش شما نمی آید، و اگر بروم، او را به نزد شما می فرستم. وقتی که او می آید، فکرانی نادرست این جهان را درباره گناه، راستکاری و حکم کنی فاش می کند. گناه در این است که آنها به من ایمان نمی آورند. راستکاری در این است که من به پیش پدرم می روم و شما دیگر مرا نمی بینید. حکم کنی از آن عبارت است که حکمران این جهان الکی حکم شده است. من باز بسیار چیزی به شما گفتنی دارم، اما الحال شما طاقت شنیدن آن را ندارید. وقتی که روحی راستی می آید، او شما را سوی تمام راستی راهنمایی می کند. زیرا او از خود چیزی نمی گوید، بلکه آنچه را که می شنود به شما می گوید.
او به شما درباره حادثه های آینده خبر می دهد. او مرا شهرت و جلال می دهد، زیرا او گفته های مرا گرفته به شما نقل می کند. هرچی پدر دارد از آن من است. از این سبب من گفتم که او گفته های مرا گرفته به شما نقل می کند. بعد از اندک شما مرا دیگر نمی بینید، ولی بعد از اندکی دیگر مرا باز خواهید دید. آنگاه بعضی از شاگردان به هم دیگر گفتند: او بعد از اندکی شما مرا دیگر نمی بینید، ولی بعد از اندکی دیگر مرا باز خواهید دید. و چون که من به پیش پدر می روم گفته چرا در نظر دارد؟ او اندکی گفته چرا در نظر دارد؟ ما نمی فهمیم که او درباره چی گفته ایستاده است. عیسی فهمید که آنها به او سوال دادنی هستند، بنابراین گفت: شما از یکدیگر می پرسید که بعد از اندک شما مرا دیگر نمی بینید، ولی بعد از اندکی دیگر مرا باز خواهید دید گفته چرا در نظر داشتم؟ به شما سخنی حق و راست را می گویم که شما گریه کرده اندوهگین می شوید، ولی جهان شادی می کند. شما غمگین می شوید، اما غم شما به شادی مبدل می گردد. هنگام تولد کودک زن غمگین می شود چون ساعت عذاب وی رسیده است، ولی وقتی که کودک را تولد می کند درد و عذاب را فراموش کرده شادی می کند که انسان به دنیا آمده است. اینک شما هم حالا غمگین هستید، اما من شما را باز می بینم و دلهای شما شاد می گردند و آن شادی را هیچ کس از شما گرفته نمی تواند. آن روز شما از من چیزی نمی پرسید. به شما سخنی حق و راست را می گویم. هر چی را که با نام من از پدر طلب کنید او به شما خواهد داد. تا حال شما از نام من چیزی را طلب نکرده اید. طلب کنید و به دست می آورید و شادی شما پره می شود. من در این باره به شما با مثلها گفتم، لیکن زمان فرا می رسد که به شما نه با مثلها بلکه گشاد و روشن درباره پدر نقل می کنم. در آن روز با نام من از او طلب می کنید. من نمی گویم که برای شما از پدر طلب می کنم، زیرا خودی پدر شما را دوست می دارد، به سبب آنکه شما مرا دوست داشتید و ایمان آوردید که من از جانب خدا آمدم. من از جانب پدر به این جهان آمدم و این جهان را ترک کرده به نزد پدر می روم. اکنون تو گشاد و روشن و به مثلها گپ زده ایستاده ای، گفتند به او شاگردان: حالا ما فهمیدیم که تو همه چیز را می دانی و حاجتی از تو پرسیدن نیست. بنابراین ما ایمان داریم که تو از جانب خدا آمده ای. اکنون ایمان آوردید؟ گفت در جواب آنها عیسی: اینک وقت و ساعت می آید و آن الکی فرا رسیده است که همه شما پراکنده شده به خانه های خود می روید و مرا تنها می گذارید. ولی من تنها نیستم، زیرا پدر همراه من است. من این چیزها را به شما گفتم تا که شما از من آرامی پیدا کنید. در دنیا شما را عذاب و عقوبت انتظار است، ولی شما دلیر باشید، من بر این جهان غالب شدم. باب 17. بعد از این سخنان عیسی به سوی آسمان نگاه کرده گفت: ای پدر، وقت فرا رسید. پسری خود را شهرت و جلال ده تا که پسر تو را شهرت و جلال بدهد، چون که تو بر سر همه آدمان با او قدرت داده ای تا که او نیز به همه کسانی که با او بخشیده ای حیات ابدی دهد. زیرا حیات ابدی این است که تو را خدای یگانه حقیقی
و عیسی مسیح را که تو فرستاده ای شناسند. من با انجام دادن آن کاری که تو به من سپاریده بودی تو را در روی زمین شهرت و جلال دادم. اکنون ای پدر، در نزد خود مرا با آن شهرت و جلالی که من پیش از پیدایش عالم در نزد تو داشتم جلال بده. من نام تو را به آن کسانی که تو از جهان گرفته به من بخشیده ای معلوم کردم. آنها از آن تو بودند و تو آنها را به من بخشیدی و آنها کلام تو را رعایت کردند. اکنون آنها می دانند که همه چیزی به من دادت از آن توست، زیرا آن کلام را که تو به من دادی من به آنها رساندم و آنها قبول کرده در حقیقت فهمیدند که من از نزد تو آمدم و باوری دارند که تو مرا فرستاده ای. من برای آنها دعا می کنم. من نه برای جهان بلکه برای آنهای دعا می کنم که تو به من داده ای، چون که آنها از آن تو اند، زیرا همه آنهایی که من دارم از آن تو اند و آنهایی که تو داری از آن من هستند و به واسطه آنها من شهرت و جلال یافتم. من اکنون از این جهان می روم و به نزد تو برمی گردم، ولی آنها در این جهان می مانند. ای پدری پاک، با قدرت نام خود که تو به من داده ای آنها را محافظت بکن تا آنها یک باشند، چنان که من و تو با هم یک هستیم. تا وقتی که من با آنها بودم آنها را با قدرت نام تو که به من بخشیده ای محافظت و نگهبانی کردم. از آنها کسی هم هلاک نشد غیر از یک نفر که باید هلاک می شد تا که گفته های نوشته شده به عمل آیند. ولی اکنون من نزد تو می روم و این چیزها را هنوز که در این جهان هستم می گویم تا که دلهای آنها از شادی من پر شوند. من کلام تو را به آنها رساندم و جهان از آنها نفرت کرد، چون که آنها از این جهان نیستند، همان طور که من هم از این جهان نیستم. من طلب نمی کنم که تو آنها را از جهان ببری، اما می خواهم که آنها را از شیطان محافظت نمایی. آنها از این جهان نیستند، چنان که من هم از این جهان نیستم. به واسطه حقیقت آنها را برای خود جدا کن. کلام تو حقیقت است. چنان که تو مرا به جهان فرستاده ای، همین طور من هم آنها را به جهان فرستادم. من به خاطر آنها خود را به تو بخشیدم تا که آنها نیز به واسطه حقیقت خود را به تو بخشیده توانند. من نه فقط برای آنها دعا می کنم بلکه برای کسانی هم که به واسطه سخنان آنها به من ایمان می آورند. بگذار همه آنها یک شوند. بگذار چطوری که تو پدر در من هستی و من در تو هستم آنها نیز در ما باشند، تا جهان ایمان آورد که مرا تو فرستاده ای. من به آنها همان شهرت و جلال را دادم که تو به من داده ای، تا آنها یک باشند چنانه که من و تو یک هستیم. من در آنها هستم و تو در من هستی، تا که آنها در یگانگی کامل باشند و جهان بداند که تو مرا فرستاده ای و همان طوری که مرا دوست می داری آنها را نیز دوست می داری. ای پدر، می خواهم آنهایی را که تو به من بخشیده ای همراه من در آن جای باشند که من می شوم و آن شهرت و جلال را ببینند که تو به من داده ای، زیرا تو مرا پیش از آفرینش عالم دوست داشته ای. ای پدری عادل، جهان تو را نشناخت ولی من تو را می شناسم و آنها می دانند که تو مرا فرستاده ای. من به آنها تو را آشکار کردم و باز هم آشکار می کنم
تا آن محبتی که تو نسبت به من داری در آنها نیز باشد و من هم در آنها باشم. باب 18. پس از این سخنان عیسی همراه شاگردانش برآمده به کنار دیگری وادی قدرون گذشت. در آنجا باغی بود و عیسی با شاگردانش به آن باغ درآمد. یهودا که به عیسی خیانت کرد آنجا را می دانست، چون که عیسی و شاگردانش بسیار وقت در آنجا جمع می آمدند. اینک یهودا با خود دسته عسکران رومی و پاسبانان را که از طرف کاهنان کلان و فریسیان فرستاده شده اند به آنجا آورد. آنها همه سلاحدار بودند و در دست چراغ و مشعل برداشته می آمدند. عیسی می دانست که با او چه حادثه روی می دهد. بنابراین به پیش آنها برآمده پرسید: شما کی را جستجو می کنید؟ آنها جواب دادند: عیسی ناصری را. این من هستم، جواب داد عیسی. یهودا که به عیسی خیانت کرد نیز همراه آنها بود. همین که عیسی این من هستم گفت، آنها عقبناکی رفته به زمین افتادند. عیسی باز از آنها پرسید: شما کی را جستجو می کنید؟ عیسی ناصری را گفتند آنها. من به شما گفتم که این من هستم. اگر برای شما من لازم باشم، پس مانید که این آدمان روند. او این طور گفت تا که سخنانی از آن کسانی که تو به من بخشیدی کسی را از دست ندادم گفتنش اجرا شوند. شمعون پتروس که شمشیر داشت آن را از غلاف کشیده غلام سرکاهن را زد و گوش راست او را بریده پرتافت. آن غلام ملخوس نام داشت. عیسی به پتروس گفت: شمشیرت را به غلافش انداز. نخواد که از کاسه رنج و عذابی که پدرم به من داده است ننوشم. آنگاه دسته عسکران رومی با فرمانده خود و پاسبانان یهودی عیسی را دستگیر کرده بستند. اول او را به نزد حانان پدر عروس قیافا بردند که همان سال سرکاهن بود. قیافا این همان شخصی بود که به سرداران یهودی مصلحت داد که اگر به جای تمام مردم یک نفر بمیرد بهتر است. شمعون پتروس و یک شاگرد دیگری عیسی از پس او رفتند. آن شاگرد با سرکاهن آشنایی داشت، بنابراین همراه عیسی به حولی سرکاهن درآمد. ولی پتروس در بیرون حولی در نزد دروازه ایستاد. پس آن شاگردی که با سرکاهن آشنایی داشت برآمده با کنیزکی که دربان بود گفتگو کرده پتروس را به حولی درآورد. کنیزکی که دربان بود به پتروس گفت: آیا تو یکی از شاگردان آن کس نیستی؟ نه، نیستم، جواب داد پتروس. از بس که هوا خنک بود، خدمتگاران و پاسبانان گلخن درگیرانده در گرد آن خود را گرم می کردند. پتروس نیز در پهلوی آنها ایستاده خود را گرم می کرد. سرکاهن از عیسی درباره شاگردان و تعلیمات او پرسجو کرد. عیسی در جواب گفت: من در پیش همه آشکارا سخن گفته بودم. من دائما در جماعت خانه ها و در معبد خدا که همه مردم جمع می شوند تعلیم می دادم و پنهانی چیزی نگفتم. پس چرا شما از من می پرسید؟ از شنوندگان بپرسید که من درباره چی به آنها گفته بودم. آنها می دانند که من چی گفتم. هنگامی که او این سخنان را گفت، یکی از پاسبانانی در پهلوش ایستاده عیسی را تارسکی زده گفت: تو چه خیل به سرکاهن جواب داده ایستاده ای؟
اگر چیزی نادرست گفته باشم بگو که من چی خطا کردم. جواب داد عیسی: ولی اگر درست گفته باشم چرا مرا میزنی؟ آنگاه حانان عیسی دست بسته را به نزد قیافای سرکاهن فرستاد. شمعون پتروس باشد در جای پیشترش ایستاده خود را گرم میکرد. از او پرسیدند: مگر تو هم از شاگردان او نیستی؟ ولی پتروس این را انکار کرده نه جواب داد. مگر تو را در باغ با او ندیده بودم؟ گفت یکی از خدمتگاران سرکاهن، خویش همان کسی که گوشش را پتروس بریده بود. پتروس باز انکار کرد. همان لحظه خروس جیغ زد. پگاهی بر وقت عیسی را از نزد قیافا به دربار حاکم رومی بردند. آنهایی که او را آوردند به خاطر آنکه حرام نشوند و خوراک عید نجات را خورده توانند به دربار ندر آمدند. پس پیلاطس به نزد آنها برآمده گفت: ای به این آدم در چیست؟ آنها جواب دادند: اگر او جنایتکار نمی بود مگر او را به دست شما می سپاریدیم؟ خودتان او را گرفته از روی شریعتتان حکم کنید. گفت با آنها پیلاطس: با ما روا نیست که کسی را به قتل رسانیم. جواب دادند راهبران یهودی: همه این برای آن روی داد تا سخنان عیسی که درباره چخل مردنش گفته بود اجرا شوند. پیلاطس به قصر برگشت و عیسی را جیغ زده گفت: مگر تو شاه یهودیان هستی؟ عیسی در جواب گفت: تو این سوال را از خودت میگویی یا دیگران درباره من به تو گفتند؟ پیلاطس جواب داد: مگر من یهودی هستم؟ خلق به کاهنان کلان خودت تو را داشته به دست من سپاریدند. تو چی کار کردی؟ عیسی گفت: پادشاهی من از این جهان نیست. اگر پادشاهی من به مثل پادشاهی این جهان می بود خدمتگارانم برای من می جنگیدند تا که من به دست حکومتداران یهودی تسلیم کرده نشوم. نه، پادشاهی من از این جهان نیست. پس تو شاه هستی؟ پرسید از او پیلاطس. عیسی جواب داد: تو میگویی که من پادشاه هستم. من برای آن تولد شده به این جهان آمدم که درباره حقیقت شهادت دهم. هر کی طرفدار حقیقت باشد مرا گوش میکند. حقیقت چیست؟ پرسید از او پیلاطس. این سخنان را گفته پیلاطس باز به نزد یهودیان برآمده گفت: من در او هیچ عیبی نیافتم. لیکن شما یک عنعنه دارید که هر عید نجات من برایتان یک محبوس را آزاد میکنم. میخواهید که برایتان شاه یهودیان را آزاد کنم؟ آنها داد زده جواب دادند: نه او را، بلکه بارابا را آزاد کن. بارابا یک مرد راهزن بود. باب 19. آن وقت پیلاطس فرمود که عیسی را با قمچین زنند. سربازان از خار تاج بافته بر سر او گذاشتند و به او جامه بنفش رنگ پوشاندند. آنها به پیش او آمده زنده باد شاه یهودیان می گفتند و او را تارسکی می زدند. پیلاطس باز بیرون برآمده به آنها گفت: اکنون من این آدم را پیش شما می آرم. بدانید که من در او هیچ عیبی نیافتم. عیسی بیرون برآمد و در سر تاج خاردار و در تن جامه بنفش رنگ داشت. پیلاطس با آنها گفت: انا این آدم. کاهنان کلان و پاسبانان او را دیده فریاد کردند: او را به صلیب میخکوب کنید، او را میخکوب کنید. پیلاطس با آنها گفت: شما خودتان او را گرفته میخکوب کنید، زیرا من در او هیچ عیبی نیافتم. آنها با او جواب دادند:
ما در شریعت قانون داریم که موافق آن او باید بمیرد، چون که خود را پسر خدا اعلان کرده است. وقتی که پیلاطس این را شنید، از پیشتر زیادتر ترسید. او باز به داخل دربار برگشته از عیسی پرسید: تو از کجایی؟ ولی عیسی جواب نداد. با من گپ زدن نمیخواهی؟ پرسید پیلاطس. مگر نمیدانی من قدرت دارم که تو را آزاد کنم و قدرت دارم که تو را به صلیب محکوب کنانم؟ عیسی به او جواب داد: اگر به تو از بالا قدرت داده نمیشد، تو بر من هیچ قدرت نمی داشتی. بنابراین کسی که مرا به تو تسلیم کرده است گناه بزرگتری دارد. از این لحظه پیلاطس کوشش کرد که او را آزاد کند، ولی مردم فریاد می زدند: اگر او را آزاد کنی، تو دوست شاهنشاه نیستی. کسی که خود را پادشاه اعلان می کند وی دشمن شاهنشاه است. وقتی که پیلاطس این سخنان را شنید، عیسی را بیرون آورد و در جای با نام سنگ فرش که به زبان عبریان آن را جبتا می گفتند، به کرسی حکمبراری نشست. عرفه عید نجات قریب نصف روزی شده بود. پیلاطس به مردم گفت: انا شاه شما. آنها فریاد زده گفتند: نیست کن، نیست کن، او را محکوب کن. شما می خواهید که من شاه شما را محکوب کنم؟ گفت پیلاطس. کاهنان کلان جواب دادند: ما غیر از شاهنشاه پادشاهی دیگری نداریم. آنگاه پیلاطس عیسی را برای محکوب کردن به دست سربازان سپارید. آنها عیسی را بردند و او تا جای کاسخانه سر که به زبان عبریان جالجاتا نام داشت، صلیب خود را برداشته رفت. در آنجا او را به صلیب محکوب کردند و همراه او باز دو نفر دیگر را، یکی را از طرف چپ و دیگری را از طرف راست به صلیب ها محکوب کردند و عیسی در مابین آنها بود. پیلاطس لوحچه را نویسانده به صلیب محکوب کنند که در آن چنین نوشته شده بود: عیسی ناصری، شاه یهودیان. آدمان زیاد این نوشته را خواندند، چون که جایی که عیسی محکوب شد از شهر دور نبود و آن سخنان به زبانهای عبری، لاتینی و یونانی نوشته شده بودند. کاهنان کلان یهودیان به پیلاطس گفتند: شاه یهودیان ننویس، بلکه بنویس که این آدم من شاه یهودیان هستم می گفت. همانچه که نوشتم میماند، جواب داد پیلاطس. بعد از آن که سربازان عیسی را محکوب کردند، لباس او را گرفته از روی شماره سربازان به 4 قسم تقسیم کردند. کرته او را هم گرفتند. این کرته یک لخت بافته شده بود و جای درز نداشت. آنها به یک دیگر گفتند: بیایید این را پاره نمی کنیم و قرعه پرتافته می بینیم که صاحب آن کی می شود. در نوشتجات آمده است: کرته مرا در بین خود تقسیم کردند و بر لباسهایم قرعه پرتافتند. برای اجرا شدن این نوشتجات همه این به عمل آمد. چنین بود عمل سربازان. در نزد صلیب عیسی مادر و خاله‌اش مریم زن کلوپا و مریم مجدلیه ایستاده بودند. عیسی مادر خود و در نزد او شاگردی دوست داشته‌اش را دیده به مادرش گفت: مادر، انا این پسری توست. بعد به آن شاگرد گفت: انا این مادری توست. از همان وقت آن شاگرد مادر عیسی را به خانه خود برد. بعد از این عیسی دانست که همه چیز اجرا شد و برای به عمل آمدن پیشگویی نوشتجات گفت: تشنه ماندم. در آنجا یک کاسه پر از سرکه بود و لطه را گرفته به سرکه تر کردند و به نوک پایه رستنی زوفا گذاشته
به لبان او نزدیک آوردند. چون عیسی سرکه را چشید گفت اجرا شد. بعد سر خم کرده جان داد. آن روز تیاری به روز شنبه بود که به عید بزرگ راست آمد. بنابراین سرداران یهودی نمیخواستند که جسد میخکوب شدگان در صلیب بماند. برای همین آنها از پیلاطس درخواست کردند که پایهای میخکوب شدگان را شکنند و جسد آنها را از صلیب به پایان فرارند. سربازان آمده اول پایهای شخص میخکوب شده یکم و بعد میخکوب شده دویم را شکستند. ولی وقتی که به عیسی نزدیک آمدند دیدند که او مرده است، بنابراین پایهای او را نشکستند. یکی از سربازان با نیزه به پهلوی عیسی زد و همان دم از بدن او خون و آب جاری شد. کسی که تمام این حادثه را دیده است شهادت می دهد تا شما نیز ایمان آورید. شهادت او راست است و او می داند که حقیقت را می گوید. همه این برای آن به عمل آمد که گفته های نوشته‌جات که هیچ یک استخوان او شکسته نخواهد شد اجرا شوند. باز در دیگر جای نوشته‌جات گفته شده است که آنها به کسی نگاه خواهند کرد که او را نیزه زدند. بعد از آن یوسف از شهر راما که از ترس راهبران یهودی شاگرد مخفی عیسی بود از پیلاطس اجازت خواست که جسد عیسی را گیرد. پیلاطس اجازت داد و او آمده جسد عیسی را گرفت. نیکودیموس که پیشتر شبانه به دیدن عیسی آمده بود نیز آمد و قریب 34 کیلو مر مایه خوشبوی با گیاه داروار آمیخته را با خود آورد. آنها از روی رسم یهودیان جسد عیسی را گرفته آن را با همان روغنهای خوشبوی مالیده به کفن پیچاندند. در نزد جای میخکوب شدن عیسی باغ بود. در آن باغ قبری نوی بود که هنوز کسی در آن دفن نشده بود. از بس که عرفه روز شنبه یهودیان بود و قبر هم نزدیک بود عیسی را در آنجا دفن کردند. باب 20. پگاهی بر وقت روز یکم هفته یعنی یکشنبه هنوز روز روشن نشده مریم مجدلیه به سر قبر آمد و دید که سنگ از درآمدگاه آن گرفته شده است. او دویده نزد شمعون پتروس و شاگرد دیگر که عیسی او را دوست می داشت آمده به آنها گفت آنها خواجه ما را از قبر بردند و ما نمی دانیم که او را در کجا گذاشتند. پس پتروس و آن شاگرد دیگر به طرف قبر روانه شدند. هر دوی آنها می دویدند ولی شاگرد دیگر از پتروس تیزتر دویده اولین شده به سر قبر رسیده آمد. او خم شده کفن را دید ولی به درون قبر ندر آمد. از پس او شمعون پتروس هم دویده آمد. وی به درون قبر در آمده دید که کفن هست و متاعی که در سر عیسی بود نه با کفن بلکه در کنار جدا پیچانده شده است. آنگاه شاگرد دیگر هم که اولین شده به سر قبر آمده بود به قبر در آمد و همه این را دیده ایمان آورد. آنها هنوز سخنان نوشته‌جات را نمی فهمیدند که درباره او گفته شده بود که باید بعد از مرگ زنده شود. شاگردان به خانه‌شان برگشتند. اما مریم بیرون از قبر ایستاده گریه می کرد. او گریه کنان خم شده به درون قبر نگاه کرد و در جایی که پیشتر عیسی گذاشته شده بود دو فرشته سفید پوش را دید که یکی از طرف سر و دیگری از طرف پایهایش نشستند. ای زن چرا گریه می کنی؟ پرسیدند آنها.
مریم با آنها جواب داد: خواجه مرا بردند و من نمیدانم که او را در کجا گذاشتند. این را گفته او به قفا رو گردانده دید که در روبروی او عیسی ایستاده است، ولی او ندانست که این عیسی است. عیسی به وی گفت: ای زن، چرا گریه میکنی؟ تو کی را میجویی؟ مریم او را باغبان فکر کرده به او گفت: ای خواجه، اگر تو او را برده باشی به من بگوی که در کجا گذاشته ای تا او را گرفته برم. ای مریم، گفت عیسی. مریم رو آورده فریاد زد: ای ربونی. معنای ربونی در زبان عبریان استاد است. عیسی به او گفت: به من دست نرسان که هنوز به پیش پدر بالا نرفتم، لیکن نزد برادرانم رفته بگو که من نزد پدر من و پدر شما و به نزد خدای من و خدای شما می روم. مریم مجدلیه به نزد شاگردان آمده گفت: من خداوند عیسی را دیدم. این چنین سخنان عیسی را که به او گفته بود با آنها نقل کرد. بگاهی روز یکم هفته، یعنی روز یکشنبه، وقتی که شاگردان یک جای جمع شده از ترس راهبران خلق درها را محکم بسته می نشستند، عیسی در آمد و در میان آنها ایستاده گفت: به شما صلح و آسایشتگی می خواهم. این را گفته دستها و پهلویش را به آنها نشان داد. شاگردان از دیدن خداوند عیسی خرسند شدند. به شما صلح و آسایشتگی می خواهم، تکرار کرد عیسی. چنان که پدر مرا فرستاده است، من نیز شما را می فرستم. بعد از این سخنان او به سوی آنها پف کرده گفت: روح القدس را قبول کنید. گناههای کسانی را که ببخشید با آنها بخشیده می شود و آنهایی را که نبخشید گناه در گردن آنها می ماند. توما، یکی از آن 12 شاگرد عیسی که باز دوگانیک نامیده می شد، هنگام آمدن عیسی در آنجا همراه آنها نبود. شاگردان دیگر با او گفتند: ما خداوند عیسی را دیدیم. ولی او با آنها جواب داد: تا با چشمان خودم پیهای میخ را در دستان او نبینم و انگشتم را به آن نگذارم و دستم را به زخم پهلویش نمانم، باور نمی کنم. بعد از یک هفته شاگردان باز جمع آمدند و توما هم همراه آنها بود. در بسته بود، ولی عیسی در آمده در میان آنها ایستاده گفت: به شما صلح و آسایشتگی می خواهم. بعد به توما گفت: انگشتت را به اینجا گذارو، دستانم را بین و دستت را به زخم پهلویم گذار. دیگر شبهه نکن و باور کن. توما به عیسی جواب داد: ای خداوند من و خدای من. آنگاه عیسی به او گفت: مگر از سبب آن باور میکنی که مرا میبینی؟ ولی خوشبختند آنهایی که مرا ندیده ایمان آوردند. عیسی در حضور شاگردان خود بسیار معجزات دیگری را هم نشان داده بود که درباره آنها در این کتاب گفته نشده است. ولی همه این برای آن نوشته شده است که شما به مسیح، یعنی تعیین شده و پسر خدا بودن عیسی ایمان آورید و با ایمان به واسطه قدرت نام او حیات ابدی یابید. باب 21. بعد از این عیسی در کنار بحر تبریه بار دیگر به شاگردان خود ظاهر شد. ظاهر شدن او این طور به عمل آمد: شمعون پتروس، توما که باز دوگانیک نامیده می شد، نتنائیل که از اهل قانای جلیل بود، دو پسر زبدای و دو شاگرد دیگری او،
همه در یک جا جمع آمده بودند. شمعون پتروس با آنها گفت: من به صید ماهی می روم. ما هم همراه تو می رویم. گفتند دیگران. آنها رفته به قایق سوار شدند، اما آن شب چیزی صید نکردند. وقتی برآمدن آفتاب عیسی در ساحل ایستاده بود، اما شاگردان نفهمیدند که این عیسی است. عیسی از آنها پرسید: ای برادران، یگان ماهی صید کردید؟ نه، جواب دادند آنها. وی به آنها گفت: تور را از طرف راست قایق پرتایید و ماهی می دارید. آنها تور پرتافتند و از سبب زیاد بودن ماهی آن را به قایق کشیدن نتوانستند. آن شاگردی که عیسی او را دوست می داشت و پتروس: این خداوند عیسی است گفت. همین که شمعون پتروس شنید که این خداوند عیسی است، لباسش را پوشیده، چون که لباسش را کشیده بود، خود را به آب پرتافت. شاگردان دیگر با قایق به طرف ساحل حرکت کرده توری پر از ماهی را از پس خود کشیده آوردند. آنها از ساحل نه آنقدر دور بودند، تخمیناً در مسافه 100 قدم. وقتی آنها به ساحل رسیدند، گلخانی را دیدند که روی آن ماهی گذاشته شده است و در پهلوی آن نان هم بود. آنگاه عیسی به آنها گفت: از ماهی های صید کرده اتان بیارید. شمعون پتروس به قایق در آمده توری پر از 153 ماهی کلان را به ساحل کشیده برآورد. با وجود این قدر زیاد بودن ماهی، تور کنده نشد. عیسی با آنها گفت: بیایید و نانشته کنید. از شاگردان کسی جرأت نکرد که تو کیستی گفته بپرسد، چون که آنها فهمیدند که این خداوند است. آنگاه عیسی پیش آمده نان را گرفت و در بین آنها تقسیم کرد، این چنین ماهی ها را هم. این بار سیوم بود که عیسی بعد از زنده شدنش از مردگان خود را به شاگردان نشان داد. بعد از خوردن خوراک عیسی به شمعون پتروس گفت: ای شمعون پسر یوحنا، آیا تو مرا از آنها بیشتر دوست می داری؟ بله خداوند، تو می دانی که من تو را دوست می دارم. جواب داد پتروس. بره های مرا بچران. گفت عیسی. بار دوم عیسی با او گفت: ای شمعون پسر یوحنا، تو مرا دوست می داری؟ بله خداوند، تو می دانی که من تو را دوست می دارم. جواب داد پتروس. گوسفندان مرا چوپانی کن. گفت عیسی. بار سوم عیسی با او گفت: ای شمعون پسر یوحنا، تو مرا دوست می داری؟ پتروس غمگین شد که عیسی بار سوم از او می پرسد که او را دوست می دارد یا نه. خداوند، به تو همه چیز معلوم است. گفت او به عیسی: تو می دانی که من تو را دوست می دارم. عیسی به او گفت: گوسفندان مرا بچران. به تو سخن حق و راست را می گویم. وقتی که جوان بودی، خودت کمربندت را بسته به هر جایی که می خواستی می رفتی. ولی وقتی که پیر می شوی، دستهای خود را دراز می کنی و کسی دیگر کمربندت را بسته به جایی که نمی خواهی تو را می برد. با این سخنان عیسی به پتروس فهماند که چگونه مردن پتروس خدا را شهرت و جلال خواهد داد. بعد به پتروس گفت: از پس من بیا. پتروس به عقب نگاه کرده شاگردی را دید که عیسی او را دوست می داشت. او از پس آنها می آمد. این همان شاگردی بود که در وقت طعام شام خوردن به عیسی تکیه کرده پرسیده بود: ای خواجه، کی به تو خیانت می کند؟ اینک پتروس او را دیده از عیسی پرسید: ای خداوند، با او چی می شود؟ عیسی جواب داد: اگر من خواهم که او تا وقت بازگشتنم زنده ماند، این به تو چه دخل دارد؟ تو از پس من بیا. بنابراین در بین ایمانداران آوازه پهن شد که گویا آن شاگرد نمی میرد. اما عیسی به او نگفت که او نمی میرد. او فقط گفت که اگر من خواهم که او تا بازگشتنم زنده ماند، این به تو چه دخل دارد؟
این همان شاگردی است که همه این را نوشته است و درباره این چیزها شهادت می دهد و ما می دانیم که شهادت او راست است. اینچنین عیسی باز بسیار کارهای دیگری را هم کرده است. اگر همه آنها نوشته می شدند، به گمانم در تمام عالم برای اینقدر کتابی نوشته شده جای یافت نمی شد.